آقا من دیگه ریکوردو زدم دیگه واقعا. خب داشتی میگفتی که منو خیلی جاج کردی. بگو دوباره بگو از اول. آره من می‌خواستم بگم من واقعا تو رو الان تو این مدتی که الان شروع کردیم تا این پادکست رو با هم ستاپ کنیم شروع بکنیم تو از اون تیپ‌ها هستی که من اصلا نمیتونم باش کار بکنم. یعنی از اینا که هی اونور رو نگاه می‌کنی داره طرف مقابلت حرف میزنه. دلیلم اینطوریه که تو مثلا اینطوری بودی که آقا من برم یه دوربینمو وصل کنم بیام و مثلا نیم ساعت بعد رفتی، بعد اومدی میگم خب درست شد، میگی تازه دوربینه رو آوردی، یا میری مثلا رفتی اومدی تازه چای ریختی اومدی. اینا که تو استندآپ میرن میخوان مثلا ازشون پرسی دیروز چیکار کردی، ولی کار نکرده، ولی یه ساعت داره توضیح میده که یه کارایی کرده. ما استندآپ تیم، فکر کنم استندآپ کمدی رو میگی. نه خب داشتی میگفتی که منو جاج کردی پس. آره در همین حدی که الان با هم صحبت کردیم دیگه، ولی آره نه، ولی حالا شوخی دارم میکنم در اصل. چطوری من تو رو از توی توییتر، یعنی بچه‌ها خیلی منشن داده بودن که بیا با هم دیگه صحبت بکنیم. بهروز یه بار حتما یه بار یادم یکی دو سه ماه پیش شاید بیشتر ما رو وصل کرد به هم دیگه صحبت باید بکنیم. حالا همینطوری که الان اصلا داریم با هم آشنا میشیم، یعنی الان من خودم دارم با آشنا میشم و مطمئنم تو هم داری با من آشنا میشی. تو فعالیتت بیشتر توی توییتره با هندل لوکوموتیو. آره چی کار میکنی؟ یکی از معدود پادکستاتم باشم که با یه آیدی غیر اسمی هم. کینگرام هم هست ولی خب اون هم اسمش میدونه. کینگرام مستر هانتر هم بود. آره. اونم مشخص نیست که، ولی خب تو الان فیس تو داری نشون میدی دیگه. حالا فیس که اوکیه ولی دلیلش هم پروفایلت خودت نیستی. چرا بابا اون جوونیامه. نه بابا جدی؟ آره نایس. نذاشتی اون شکلی بشه. میگفت آقا بودو بیا میخواستم نور تنظیم کنم اون شکلی بشه. گفت آقا اوور اکسپوز میشی و فلان و اینا. عالی. اسم تو چی؟ اسم تو میتونیم بگیم یا نمیتونیم بگیم؟ فعلا با لوکومو بریم جلو. لوکو هم چرا فلسفه پشتش چیه؟ فلسفه پشتش قبل از این بذار یه چیز بامزه من بگم. ببین من اول یه دونه رول اولیه برای خودم بگم. این که من میخوام این پادکست رو هایجک کنم. خب چون تو اسمت بد در رفته به این اسم که چیزه کلا هایجک پادکست راجع به خودته. من میخوام پادکستمون رو هایجک کنم و حرف بزنم وسط حرفات. اگه تونستی بکن. اوکی حالا ببینیم. ولی اسم چیز لوکوموتیو کجا اومد؟ این که من گیمر بودم یه زمانی تو ایران، تراویان و اینا خیلی بازی میکردم. مثلا در اینکه چه میدونم یه موقعی مولتی هانتر میگفتن ادمین و فلان، از اینا هم شده بودم. بعد کلا تو گیمرها یه رسمی بابه که یارو مثلا میره به یه لولی میرسه، بعد احساس میکنه خسته شد، بعد میخواد بره یه دونه دیگه از اول میره، از اولی اکانت دیگه میسازه میاد بالا. بعد از اینه که اون اکانت دومی که میسازه اگه بگه آقا من اینم، خب مثلا یه سری پوانا میگیره. خب مثلا یه سری میشناسنش، کمکش میکنن، بهش حمله نمیکنن فلان اینا. و گیمرها دوست دارن که از اول ببینن آیا آقا واقعا تو شرایط برابر با بقیه میتونن چون بیان بالا یا نه. منم فلسفه توییترم همین بود، یعنی اینکه گفتم آقا یه دونه اکانت من میخوام بسازم و ببینم، مثلا اکانت اصلی مال 2019 سال پیشه. خب ولی گفتم یه اکانت جدید میخوام بسازم، بعد ببینم که آیا میتونم با فقط حرفام و توییتام دوباره یه کاراکتر جدید بسازم. این فلسفه اولیش این بود. بعد زد و گرفت و رسید به الان که 15k فالوور و خوبه، بامزه است. چی تو فالو میکنن؟ یعنی کانتنت های جذاب، کانتنت های آموزشی، توییتاته که نکتت چیه؟ لول بالا آمدنه که چیز بود، استپ و اینا زیاد داشت. خب من با این دستم بگم بهتره. لول بالا آمدنه اینجوری بود که مثلا اول 50 تا 100ش مثلا یه چیز جالب بود، بعد 100 تا 1000ش یه چیز بود، 1000 تا 5000ش یه چیز دیگه بود، بعد همینجور رفت بالا. بعد من یه کار بامزه هم که من میکنم اینه که چیزه کلا یه قسمت گیمیفیکیشن بازی هم داره برام که ببینم که مثلا چه میدونم بازخوردا چطوره. مثلا یکی بازیایی که من میکردم یه بار فکر کنم راجعش توییت کردم، این که میدونم که این توییتی که الان میزنم نسبت ویو به لایکش مثلا چنده، این جزء 1% یا 5% است. خب و قشنگ همه ژانری هم میزنم بیشتر تا قبل از این قضیه. حالا ما بهش میگیم انقلاب، شما من هنوز نمیدونم بهش چی میگی ولی انقلاب مهسا امینی من بیشتر ما رو جدا دیدی از بازی ها؟
من نمیدونم آخه من و تو الان چقدر 45 دقیقه با ما آشنا شدیم. خب من اصلا نمیدونم که در زمینه سیاسی کجا، و میدونم که پادکست خیلی سیاسی نیست، واسه همین گفتم که نمیدونم کجا. یه سری بهش میگن جنبش، یه سری میگن انقلاب، ولی من یه ذره خیلی یه در اون حد که اختلاف فکر کنم والا اون احمقانه است اگه بخوایم به اون اختلاف حالا مثلا فعلا دامن بزنیم، ولی اختشاش نمیگیم اگه سوال خدا شکر. اون خوبه. ولی خلاصه آره، بعد از این قضایا که تقریبا اواسط سپتامبر بود، من دیگه خیلی بیشتر اکتیو شدم در زمینه بیشتر سلامت روان. تا قبلش بیشتر در زمینه تجربیاتم توی زندگی بود. اون اولش هم از 200 تقریبا تا 3000 بیشتر قضیه این بودش که من یه موقعی اومدم یه توییت زدم گفتم آقا آره من یه آدمیم مثلا 10 سال توی سیلیکون ولی ام، اینجا چه میدونم منیجر بودم، استارتاپ خودم دادم، اینترویو کردم، کلی چیز و اینا، اگه کسی کمکی سوالی چیز داره بگه. یه همچین توییتی زدم، بعد ملت دایرکت دادن، بعد من شروع کردم جواب دادن به اینا، بعدم که خب سوالای تکراریه، بعد گفتم خب من اینا رو توی FAQ میذارم، بعد به ملت مثلا میگم برو سوال 23 رو بخون، برو سوال فلانو بخون. بعد دیدم این زیاد شد، بعد یه ذره خوشگل‌ترش کردم، تمیزش کردم، فست گذاشتم، یه گوگل لاکی بود، بعد شد مثلا 50 صفحه. بعد یک دوستی گفتش که آقا این گوگل لاک رو ملت خیلی جرئت نمیکنن باز کنن، خیلی عجیب غریبه، مثلا یه دومین بگیر و یه لندینگ پیج بده. گذاشتم، بعد هی شروع کردم توش بیشتر نوشتم تا الان اون locomo.tips که لینک بایو توییترمه مثلا 350 صفحه است و کلی چیزام قراره توش بنویسم که احتمالاً میرسه به چه میدونم 600 700 صفحه و فرمتش هم میخوام از گوگل لاک عوض کنم، بکنم چه میدونم یه نوشنی، ویکی، یه چیز دیگه، و کلا تجربیاتی که من تو زندگیم داشتم دیگه از اونها می‌نویسم. و اینکه توی ژانر الانم من مثلا تو 2-3 ماه اخیر اینه که به آدم میگم خیلی مواظب خودتون بیشتر باشین. این انقلابه نیاز داره که آدم حال خودشون خوب باشه و اون منتال هلث برام خیلی مهمه. این لوکوموتیو از کی شروع کردی؟ یعنی سپتامبر پارسال، 1 سال و 3 ماهه. اوکی. یعنی به خاطر این اتفاقای انقلاب نبود؟ به خاطر نه 1 سال و 3 ماهه. اون لوکوموتیپس رو همون داکیومنتی که بهت میگم و پارسال ژانویه کووید گرفتم و یه ماهی درگیر بودم، کارم نمیتونستم بکنم، خیلی خسته بودم و اینا دیگه. اون موقع شروع کردم و تقریبا از ژانویه تا مارس پارسال خیلی روش اکتیو بودم. بعد چرا فکر کردی که این داکیومنت رو به پاس مثلا 10 سال کار کردن توی سیلیکون ولی انتشار بدی؟ یعنی فکر کردی تجربه خیلی مفیدیه، دوست داری شیرشون بکنی چون توی حالا مثلا سیلیکون ولی بودی، برای ایران خیلی میتونه جذاب باشه تو کار کردن تو کمپانی بزرگ؟ یعنی بک‌گراند، یعنی بیشتر از سمت نالج شیرینگ و پیر بازی و این داستانا داری چی این کارو می‌کردی، درسته؟ حالا پیر بازی منظورم اینطوره که این رفتی توی شرکتایی که ما توی ایران خیلی بیشتر برامون سخت اکسس پیدا کردن، یعنی دوست داره آدم توشو ببینه. ببین ایده اصلیشو، خب من زمان المپیاد داشتم. من المپیاد کامپیوتر ایران دبیرستان که بودم این نقره کشوری گرفتم، دوم دبیرستان، سوم دبیرستان طلا کشوری گرفتم، بعد پیش دانشگاهی نخوندم رفتم جهانی، نقره جهانی گرفتم و بعدم فردای جهانیمون با مدال و فرودگاه اینا اومدم رفتم دانشگاه و پیش دانشگاهی نرفته بودم، دانشگاه گند زدم، ترم 1 معدلم شد 12، ترم 2 مشروط شدم، از این حرفا. حالا به اونجا هم میرسیم. ولی کلا تو المپیاد بعدش خیلی درگیر بودم، یعنی مثلا 3 سال مسئول دوره تابستون بودم و این سال برگه سعی کنه طراح سوال و اینا. بعد کلی مثلا نکته بود که به ذهن من میرسید که اینجوری بودم که آقا اینا توی داکیومنت بنویسیم بدیم به بچه‌ها و مخصوصا به والدینشون. یعنی یه سری مشکلاتی که همه میرن توش، آقا والدین بچه المپیادی یه سری چیزا باید بدونه، مثلا اینکه آقا بچه‌ت آماده کن برای شکست. خب و کلا این ایده که آقا کلا یه جایی یه سری FAQ توری باشه که جواب یه سری سوال باشه که اینا هیچ جایی نیست، خیلی میتونه کمک کنه. و اینو من همیشه تو ذهنم داشتم. حتی برای المپیاد کامپیوتر سایت inoai.ir هم که زدیم یه ویکی الان و اینا نمونه سوالی میگم آقا اینو بذاریم و اینا. به زبان فارسی نیست یا کلا نیست؟ نه کلا نیست. یعنی مثلا ببین آخه اصلا فرمت المپیاد ایران هم فرق داره. بعد مثلا تو ایران فقط راجع به المپیاد داری صحبت می‌کنی؟ آره الان دارم میگم نه راجع به المپیاد توی ایران این نبود اصلا. خب بعد این ذهنیته که آقا یه جایی باشه آدم‌ها تجربیاتشون بنویسن، خب من خیلی دوست داشتم، خیلی دوست داشتم مال بقیه هم بخونم، مخصوصا کسایی که مسیر شبیه منه. خب
خارجی زیاد هست، انگلیسی فلان اینا، کلی کتاب مثلا منیجمنت و فلان و اینا، ولی خب اون مسیری که آدما میرن، مثلا مهاجرته، بعد میای اینجا، بعد اون کالچرال شاکه، بعد همه اینا یه عالمه نکته داره. یعنی مثلا تو آمریکا طرف میاد تازه بفهم آقا کردیت یعنی چی، کردیت اسکور دقیقاً یعنی چی، میدونی همه اینا. حالا این تازه راجع به زندگی، بعد راجع به کار، راجع به چه میدونم همه قسمت‌های زندگی دیگه. همون لوکوموتیوز که میگم 350 صفحه است، این مثلا تقریبا 70 صفحهش راجع به برنامه‌نویسی و کریر سافت‌وره، خیلیش راجع به مهارت‌های زندگی. یعنی چیزایی که میگم من اینو حالا یکی از پلن‌های لانگ ترم اینه که چاپ کنم یک کتاب بشه، و مثلا یکی از تایتلایی که تو ذهنم اینه که راهنمای نانوشته زندگی و مدل من. یعنی امروز هم من سرکاری وان آن وان داشتم با یه بچه‌ای که جونیور بود، داشتم بهش میگفتم ببین آقا من یه مدل زندگی کردم، اصلا هم نمیگم فقط مدل من درسته، ولی میگم این مدل من این شکلیه، کاملا هم به توضیح میدم همه مدل‌های دیگه هم هست و تو این مدل منو خوب ببین، هر جاشو که دوست داری وردار، استفاده کن، میکس کن با اون چیزایی که دیدی و خیلی خوب میتونه به دردت بخوره. این هدف من. ببین من حالا قبلا شاید تو پادکست راجعش صحبت کردم، ولی چون دیشبم رفته بودم پیاده روی داشتم بهش فکر میکردم، من خود من همین کاری که تو داری میکنی یه ایده‌ای دارم که دیدی داری فکر میکنی که آقا من کار بعدیم اگه بخواد خیلی ایمپکتفول باشه و بیشترین تاثیر رو زندگی بذاره، رو اسکیل بتونم انجام بدم، چی کار میتونم بکنم. مثلا من یکم ذهنم همیشه اینطوری کار میکنه، یعنی حتی مثلا مدل پادکست زدن رو به جای اینکه مثلا بیای وان ان وان با آدم‌ها صحبت بکنیم، اینجوریه که how can I do it on a scale، چطوری میتونم روی سایز بزرگتری با انرژی کمتری همون ایمپکت رو داشته باشم. و یکی از اتفاقاتی که برای خود ما هم داره میفته اینه که خیلی باید تلاش و کوشش بکنیم تا راهمون رو تو دنیا پیدا بکنیم، در صورتی که مثلا زمان قدیم تو توی یه ترایبی به دنیا اومدی، توی قبیله‌ای به دنیا میومدی، یکی دایت بود، یکی جنگیدن رو به یاد میداد، میرفتی پیش خرد، اون یه دانش به یاد میداد. الان هممون افتادیم تو آپارتمان و برو تو شهر و اینترنت رو وا کن، خودت راهتو پیدا بکن دیگه، خودت برو رشته‌تو پیدا کن، خودت برو کارتو پیدا کن، خودت برو جوابای سوالای زندگیتو بگیر. من دارم تکاپو میکنم و هنوز تو مسیرم و دارم حالا با تمام این چیزهای جدیدی هم که پیش پامون افتاده دارم همه رو یوتیلایز میکنم برای استفاده کردن، مثل پادکست، مثل کتاب، مثل اینا. ولی راه سنگینی رو دارم طی میکنم و همون حرفی که زدی، نتایجی هم که آدم میگیره نتایج مختلفیه، بر اساس ریسورس‌ها و بر اساس تجربه شخصیت نتایج مختلفی میتونی بگیری. یکی از پروژه‌ای که گفتم دارم سعی میکنم انجام بدم، یه پروژه‌ای بود که قبلا راجعش تو پادکست صحبت کردیم به اسم روتین. که آقا مثلا من الان خیلی علاقه دارم که بتونم آقا مثلا ببینم آقا روتین آدم‌های مورد علاقه‌ام برای رول مدل بودن چی هست. یعنی مثلا من معمولا الان باید کلی بخونم و بعد استخراج اطلاعات بکنم و بعد بیام بررسی کنم و بعد بخوام برای خودم کاستومایزش بکنم. آیا میتونم به جای اینکه، یعنی حتی من صبح از خواب پا شدم برای اینکه آقا چی بخورم، ویتامین دی باید بخوریم، مالتی ویتامین باید بخوریم، باید بریم آزمایش خون بدیم، باید بفهمیم چی باید بخوریم، چی من باید سمت بخورم، صبحانه درست یعنی چه، میدونی ناهار درست یعنی چه، ورزش درست یعنی... اصلا من رفتم جیم، تو جیم من چیکار باید بکنم، میدونی. و این روش‌های کاستوم، اینا خیلی کاستومایزه. معلم خودتو بگیر، آزمایش خون خودتو بده، کورسای خودتو بردار و احساس می‌کنم یه جای اینجا یه اینفیشنسی ما داریم. یعنی این نقشه راهه، همون حرفی که زدی، یکم اینفیشنته، اصلا نیست، نقشه راهی وجود نداره، هر کدوم داریم خیلی کاستم برمی‌داریم، حتی بویلر پلیتش هم نیست. یعنی حتی یعنی من نمیخوام برات یه نقشه بگم اینو برو فالو کن، ولی یه چارچوبی به اصطلاح داشته باشی که بتونی توی اون فالو بکنی. ببین بذار بگم تو همین 4 تا نکته گفتی آخه. بگو. آره هایجک میکنم. من اولش گفتم من این پادکست رو هایجک بابا آخه من نمیدونم تو اینستاگرام من هستی یا نه. تو اینستاگرام طبقه 16 من خودمون این داستان خیلی سوژه میکنم. یعنی ملت مثلا فکر میکنن این اولا که من خودم هم دارم با خودم آشنا میشم توی پادکست. یعنی از این فیدبکی که بقیه به من میدن من خودم هم بیشتر با خودم آشنا. این پسره پس یاد حرف میزنه. ببین الان داره هایجک بک میکنه. من قبل هایجک گوش کن. ولی میخوام اینو میگم توی طبقه 16 من خودم زدم گفتم من مهمان دعوت نمی‌کنم، من مرشدم و مهمان خود منم دادم. آره اونو میخوام بهت بگم، اونو بعد گذاشتم کنار. قبلش بهت گفتم برات یه سری چیزا گذاشتم کنار، قشنگ الان چیزه درش هم در قبلا گذاشتم جا بیفته. ببین میکروفونتو میوت میکنم. ببین
راجع به همینایی که گفتی بذار من دو تا چیز مفید بگم. خب من خیلی نمیخوام تو حرف بزنی من تاییدت کنم، اونجایی که خب واضحه میذارم حرفتو بزنی، اونجایی که نه ولی میذارم که خودم بهت بگم کجاهام. به قول کاوه صبح داشتم گوش میکنم میگفت زاویه داره نگاهم بود. ببین یکی این که من اون یک کلمه گفت قشنگ بود، پیره بازی. آره نه من اصلا هدفم این نیست. خب دلیل اولی هم که اصلا اگه دقت کنی گفتم که آقا من این داکیومنت رو به فرض نوشتم، این نبود که بگم آقا من اینقدر بلدم، صرفا برای این بود که یه ذره صرفه‌جویی کنم در اصل اینکه آقا وقتی میخوام یه چیزی بگم هر دفعه نخوام توضیح بدم. خب مثلا من تو توییتام میگم آقا کودک درون. خب نگاه هم و هدفم و معنام از کودک درون آقا دقیقاً چیه؟ مثلا میگم آقا ایمپاستر سیندروم. آقا من حالا ایمپاستر سیندروم خب سرچ کنید 100 تا چیز میاد. خب یا 5 stages of grief، خب 5 مرحله سوگواری. ولی وقتی بهشون رفرنس میدم میخوام یه جایی باشه که من میگم آقا من منظورم اینه، اگه میخوای این 2-3 صفحه است برو بخون. کما اینکه توی مثلا رشته‌هایی که توی توییتر می‌نویسم همینجوره، خیلی موقع خودمو لینک میکنم که بگم آقا من منظورم اینه. خب نخند، میدونم میخوای چیزی بگی. خب اینجوری که چون خودتو بگی بذار مهمانت صحبت بکنه. آفرین سوال جان، آفرین داری بزرگ میشی اینا گروینگ پینه، درد بزرگ شدنه که یاد بگیری بذار مهمان صحبت. آخه من پینای اضافه دارم، یعنی بقیه ندارم از این مشکل. آخه اونا مشکل خودته، این یکی هم بذار رو پینا. ولی ببین آره و خیلی هم یه چیزی هم که بگم اینه که واقعا خیلی رو تشویق کردم که این کارو بکنیم. مثلا یکی از دلایلی که من فرمت گوگل لاک رو برداشتم همین بود که گفتم آقا من واقعا عاشق اینم که هر کس دیگه هر حرفی داره بیاد اینجا بزنه، چون هیچ پلتفرمی واسه شنیدن و فکر کردن ما نداریم. یعنی توییتر، اینستا، همه اینا واسه اینکه بیاد یه حرفی بزنی، یه دعوایی بکنی، یه نظر دو خطی بدی و بری. خب ولی یه جایی باشه من میگم آقا اوکی تو 2 روز 3 روز نشستی فکر کردی حرف زدی، خب اینا رو مثلا این شده نتایج فکریت، مثلا این مدل فکریته دوست دارم بخونم. بلاگستان قدیم این بود، یعنی من یه بلاگ دارم از 2004 ادبیه اون البته، ولی خب مثلا خیلی اون موقع این باب بود. ولی الان ملت خیلی حوصله اینو ندارن، وقتی مشتریش هم کم میشه سازندش هم کم میشه، اما کم بلاگ و مقاله و فلان و اینا می‌نویسن، درنچه همین فکرها سعی میشه توییتی باشه و کوچیک باشه و اینا. خلاصه اون فلسفه اصلی نوشتن تجربیات هم بیشتر این بود و خیلی واقعا آرزومه که بقیه هم بنویسن، مثلا همینی که گفته آقا تو هم رول مدل داری دوست دارم بنویسن. چیزی که ولی مهمه برای من همون مسیر خیلی مهمتر از هدفه. یعنی من مسیر آدما رو، یعنی مثلا من الان دوست ندارم برم ببینم که مثلا ایلان ماسک امروز داره چیکار میکنه، ولی خیلی دوست دارم بدم ایلان ماسک موقعی که مثلا تسلا داشته ورشکست میشد این داشته میزد تو سرش، آقا اون موقع داشته چیکار میکرد. واسه این مسیر رو خیلی دوست دارم و خودم هم سعی میکنم تو این مسیر بگم. مثلا تو که الان میگی آقا تو این مسیر داری بزرگ میشی، این پادکست روایت مسیری که داری طی میکنی و بزرگ میشین، سفرنامه تو در زندگیته. منم یه همچین چیزی حالا تو توییتر و گوگل لاک دارم. میدیوم و فرمتش فرق میکنه. آره تو خیلی you can afford که میتونی خیلی وقت بذاری و بیشتر مخاطب پیدا کنی، با آدمای دیگه حرف بزنی، همه اینا. من خیلی اونا هنوز نیستم، ولی خب خیلی دوست دارم سعی کنم به آدما توی توییتر اینگیج بشم و باشون حرف بزنم. آره ببین من البته یه چیزم بگم، من مثلا حالا کار خیلی اضافه بر سازمانتری نمی‌کنم، یعنی این صحبتایی که این اصلا ایده پادکسته که حالا حتی من دارم سعی می‌کنم بهش نزدیک‌تر شدن اینه که من حتی سشنای مثلا سشنای تیم محصول و پروداکت و استندآپ ها رو من دوست دارم ریکورد بکنم اونا رو، یعنی اصلا از اونجا راستشو بخوای شروع شد. یعنی مثلا من وقتی با دیزاینرم میرم توی میتینگ و دارم با هم صحبت می‌کنیم که فیچر بعدی رو چجوری داریم تصمیم می‌گیریم، چون این چیزی که من من رول نمبر 1 قانون اولم برای هر کاری که دوست دارم بکنم اینه که من باید مشتری اون کار باشم. یعنی من اگه پروداکتی میسازم یا آره، و پادکست هم اینطوری بود که من تو یوتیوب الان خیلی اینفورمیشن و اینا هست و همه اومدن دارن به تو یاد میدن که آقا اینجوری باید این کار کنی. من اتفاقا یکم روبازترش رو دوست دارم. آقا من میتونم جلسات نتفلیکس و ضبط شدهشو ببینم، مثلا یه دونه استیو جابز بیلدینگ نکست، مثلا یه ویدیو هست که استیو جابز نشون میده که مثلا دارن نکست رو میسازن، میتینگ‌های
ددلاین گذاشتنشون. من اونو میخوام ببینم. اینقدر این کتاب خوندن و فرمت این که آقا اینجوری پراجکت پلان میکنم، اینجوری این کار، اینا الان برای من تنجبل نیست. من واقعا میخوام ببینم به قول خودت همون حرفی که زدید، میتینگ تو گوگل چه جوری میره، اصلا اون میتینگ چجوری استراکچرد شده، اصلا چی میگه، چه جوری با هم دیساگری میکنن، چه جوری با هم اگری میکنن، چه جوری با هم حرف میزنن. اون روایت واقعیشو میخوای ببینی. خیلی جالب. هنوز این فرمتو نداریم. ببین من اولین باری که اصلا میگم با تو آشنا شدم این اپیزود ابر آروانت بود. بعد من خب خیلی برام جالب بود. خب یعنی من مثلا با اکوسیستم استارتاپی ایران به اندازه تو به تب عمرن اینگیج نبودم. مسیری که من رفتم کلا المپیاد و بعدم مستقیم اومدم گوگل و خیلی اینجا بودم. خب و با اکوسیستم استارتاپی ایران مثلا او به سال چه می‌دونم 78 لینوکس فارسی و از این بساطا یه ذره اون موقع درگیر بودم، ولی نه اینقدر. ولی خب دور خیلی محصولات رو میبینم. یعنی مثلا هر کی رو من تو توییتر میبینم مثلا زد آقا من یه استارتاپ دارم تو ایران، بدون استثنا کلیک میکنم میرم تو سایتش وول میچرخم ببینم این چی کار میکنه اینا. و خب خیلی موقع هم خیلی من ازم آقا اینو چقدر خفنن. این معنی کسی که من 10 سال اینجا میگم آقا این چقدر کارشون خفنه. خلاصه ابراروانم خب آقا CDN تو ایران، اینا خیلی کارشون خفنه. اینا خیلی دوست داشتم ببینم که اینا دارن چی کار میکنن. با یه سری از بچهای حالا یکی از شرکت‌های دیگه خیلی بالای 10 میلیون یوزر ایرانم من چند وقت پیشا یه سری مشاوره فنی میدادم ریموت از همین امسال. و خب مثلا دوباره از اونها هم که شدم آقا تو ایران اینا انقدر مثلا خفنن، آقا کوبرنتیز و فلان و اینا رو دست میچرخونن، یا اصلا یه سری مسائلی حل میکنن که توی اینجا نیست. اگه خواستی حالا واردش میشیم. خلاصه کلا ارادت زیادی به اکوسیستم استارتاپی ایران دارم از نظر فنی، نه از نظر شخصیتی الزاما که اونم واردش میشیم. ولی خلاصه اون اپیزود ابراروان دیدم و اینا، بعد آقا دیدم آقا این 2 ساعته. گفتم خیلی باش. زدم رو 2x و اینا، بعد نشستم هی گوش کردم هی میرسید مثلا اونا حرف میزنن، من واسه اونا اومده بودم، بعد تو حرف میزدی، بعد من هی میزدم جلو میزدم دوباره اونا حرف میزنن گوش. واسه بچه‌ها من اسکیپ می‌کردی یعنی پس چی؟ اینجوری بود. من اومدم اونا رو ببینم. از اول ببین. پس من اومدم کنسرت شکیرا و دیجی چیز محمد هم گذاشتن اون وسط حرف میزنه. ببخشید ارادت دارم. نه خب کنسرت اشتباهی رفتی. پس تو کنسرت من اومدی، تو پادکست طبقه 16 اومدی. بعد حالا جالبی قضیه این بود دیگه که آره اومدم اینو چیز کردم، کد توییت کردم، گفتم آقا این حرفاش خیلی خوبه ولی خب 3 ساعته. بعد ملت اومدن گفتن سهیل رو نمیشناسی، سهیل مدلش اینه. گفتم یعنی چی مدلش اینه؟ گفت آره کلا پادکستش همین انگار که 2 نفر دارن حرف میزنن توی جمعی، تو هم نشستی اون بغل داری گوش میدی. بعد گفتم اوکی باش. ولی خلاصه مدلت ببین خوبیش اینه که برای خودت کار میکنه، برای خیلی هم کار میکنه، خیلی هم به نظرم سبک جالبیه. یعنی اینو من خیلی دوست دارم. یه انتقادی هم ازت کردم تو توییتر، یه ذره شدید بود، فکر کنم ندیدی. اگه میدیدی شاید من دعوت نمی‌کردی، ولی گفتم که یه ذره نمیدونم آگاهانه یا ناآگاهانه از این بنده خدای جو روگن اگه اشتباه نکنم یه ذره شبیه اونه. یعنی محوریت اون برند خودت داری میسازی و اون برندم هست اینجا و سوالایی که واسه خودته و به نظرت خیلی بوله رو میپرسی which is great. خب ولی یه جاهایی چیز میشه دیگه، اون هایجکه یه ذره طولانی میشه. اون حرفی که میخواستم صبح بزنم، یعنی بهت گفتم صبح داشتم اپیزود کاور گوش میدادم، اینجوری بود که به مثالی که من دارم از پادکستت اینه که مثلا تو یکی رو میاری یارو مثلا چه میدونم فشن دیزاینر استایلیسته، خب بعد مثلا طرف داره میاد میگه که آقا آره کت شلوار مثلا کرم و مثلا کت شلوار چه میدونم مشکی با کراوات و شلوار پارچه رو با کفش آدیداس نپوشین. خب بعد یارو داره یه چیز کلی میگه، بعد تو این وسط کاری که میکنی اینه که یه دور همه اون لباسا رو تن خودت میکنی، بعد میای راجع به خودت خیلی حرف میزنی، میگه آقا الان به من میاد من این شکلی ام اینا which is great اگه یکی بتونه مثلا با تو همزاد پنداری کنه یا مثلا بخواد یه سامپل ببینه. خب ولی خیلی جاها باعث میشه که اون به اصطلاح عمومیت حرف طرف یه مقداری کم بشه. یعنی اگه طرف داره برای 100% جامعه میگه تو 80%ش رو ورمی‌داره راجع به خودت که شاید نمایه 10% باشی میگی. خب حالا این برداشت من بود، نمیدونم چقدر خوبه. بعد you take it you leave it. نه ببین همینطوری که من بهت گفتم خود من هم دارم یاد میگیرم. من یه بار خواهرم گفت من چند تا پادکست رو دیدم، گفت من تازه دارم با نوع تفکر تو اینا آشنا میشم. حرفت هم درسته. حالا من اتفاقا
راجب من نیست. یعنی من شاید چون هم به خودم وصلم راحت‌تر میتونم یعنی خودمو نمیذارم به عنوان حال ندادم به خودمو مثال میزنم. اتفاقا خودم چون دم دسترم و چون خودم میتونم مسئولیتشو قبول کنم، به خودشم میتونم تیکه بندازم، شاید خودمو مثال میکنم. شاید اینطوری به نظر میاد که دارم راجب خودم صحبت میکنم، خودم دارم شو آف میکنم. ولی به نظر من نمیدونم نظر تو این نیست که آخه این حالت طبیعیه که من اگه ریکوردم نمیشدیم تو مهمونی دورم بودیم اینجوری بود. کسی توی مهمونی نمیاد بهم گفت داداش چقدر داری رو این حرف میزنی. چون حالا داره فرمت پادکست میشه و حالا ده حالت پابلیک تر داره و حالا شاید یه اکسپکتیشنی از این که یه پادکستی که 2 نفر هست و منو دارن توی صندلی مجری میشونن، در صورتی که من اصلا اون پوزیشن رو بر نداشتم، یا منو پادکستر تلقی میکنن که من اونا نیستم. حالا فکر نمی‌کنی که این اکسپکتیشن جمعه، حالا اینی که من باید به اکسپکتیشن جمع احترام بذارم و من باید به سطح انتظارات به کسی که گوش میکنن انتظار بذارم و نسبت به اونا اپتیمایز بکنم یا حداقل سیگنال بگیرم، اون یه بحثه. ولی میگم این فکر نمی‌کنی این به خاطر فرمت پابلیک بودنشه، چون توی یه مهمونی دوره همی اینجوری به نظر نمیاد و من همون رو رپلیکیت کرده بودم، ولی حالا چون داره حالت جمع پابلیک تر میگیره شاید اینطوری به نظر بیاد. ببین بذار بگم من چجوری نگاه میکنم به این سوال. یکی این که بهتم گفتم اسم کلا تا دسکریپشن پادکستت بنویس که چیزه 78 اپیزوده 78 نفر قراره بیان با سهیل مصاحبه کنن. این فکر کنم خیلی منطقی تر باشه، ولی خب خوبه، یعنی تو صاحب قضیه ای و این فرمتته و خیلی هم خوبه، خیلی هم تو برندینگ تاثیر داره. به نظرم کلیت داستان خیلی چیز خوبیه. خب اصلا هم تو قرار نیست که همه رو راضی کنی یا هر کی به قول تو نظری داره بگه. خب کلیت داستان به نظرم، به تنها چیزی که میتونم بگم به نظر من خوبه اینه که وقتایی که داری مثال میزنی از یه چیزی، خب یهو خیلی طولانی میشه. یعنی مثلا یه کلمه رو میخوای بگی یه مثال بزنی، مثلا همین الان داشتی میگفتی آقا مثلا میخوام ببینم گوگل چه جوریه، بعد دوباره یه مثال از استیو جابز هم زدی، بعد یه مثال نتفلیکس. من اینجوریه که آقا به خدا فهمیدم چی گفتی. خب تو خودت خیلی بلند داری فکر میکنی که یه اسکیل خیلی خوبه واسه اینترویوها. یعنی اصلا تو اینترویوهای تلفنی یا مثلا الگوریتم و فلان اینا میگن آقا بلند فکر کن، و تو خیلی بلند فکر میکنی و این بلنده یه جاهایی به نظرم خوبه که یکی بگه آقا اوکی I got it، حالا من نظرم اینه and let's move on. آفرین. حالا این اون کاریه که من میخوام بکنم الان. اگر من نه حرف تو خیلی درست زدی، خیلی هم خوب گفتی و اصلا هم میگم الان چون کل هدف من توی زندگی الان چیز دیگه، الان افیشنسی دیگه، چجوری من و تو مکالمه با هم افیشنت تر باشیم، چطوری همین فیدبک رو، چون من این چالش رو شاید مثلا تو جای دیگه تو سر کار تو میتینگ های کاری هم داشته باشم و من این فیدبک ها رو جز این که فقط، یعنی بهترین کار اینه که من از این فیدبک ها یاد بگیرم دیگه، وگرنه هیچ سودی برای من نداره که بخوام با تو کلکل کنم، بخوام با تو بحث کنم یا بخوام بگم برو بابا چی میگی اصلا تو. یعنی من فقط باید اینو به تبدیل به نفع برای خودم بکنم، یعنی اصلا باید اینجوری باشم که چجوری من میتونم حالا از این فیدبک استفاده کنم. ولی تو یه حرفی داری میزنی، داری میگی که آقا مثالاتو داری زیاد میزنی، گرفتم برو. what if اگه من به تو بگم نه من فکر نمی‌کنم گرفتی چی؟ چرا این حرفو میزنم؟ بخاطر بذار یه فرصتی بهم بده آخه مومن. حالا تو الان با من اولین بار داری صحبت می‌کنی، اونایی که مثلا تو شرکت دارم صحبت می‌کنم شاید من یه مثال باید 10 بار بگم که بتونم ببین مخصوصا پروداکت ساختنی که یه مقداری خیلی از سمت انجینیرها اینا خشکه، یعنی تاسکو بری آف کنی، نه کوالیتی توش مهمه، نه میشه روح توش بدمی، نه اینو مجبوری که این مثالا رو بزنی، میدونی؟ و یارو ممکنه بگه آره فهمیدم چی کار می‌خوای بکنی، ولی هنوز جوهره قضیه من میخوام روح بدونم تو اجسامی که یکم خشکی. ببین همجا وایسا یه لول از خودت بیا بیرون. خب مثلا برو از ارتفاع، مثلا از بیرون اتاق شیشه‌ای خودتو نگاه کن که سهیل به قول خودت انجینیر پروداکت نفهم، سخت و خشک و فلان. نه پروداکت میفهمن، تیپشون اونطوری نیست. ببین قضیه اینه که تو مسیجی که داری میرسونی با این کار، خب اینه که همین حرفی که میزنی، یعنی یه سری چیزا که این آدمو نمیفهمن. خب حالا دو حالت داره، یا نمیخوام بفهمن و نمیصرفه بفهمن، یعنی که کلا نمیتونن بفهمن. خب در هر دو حالت به نظرم این که تو مشکل ریشه ای رو حل بکنی خیلی بهتره از اینه که هر بار شروع کنی آقا دریل کنی، بگی آقا من هر پیچی که بخوام بزنم اینجا باید 3 دور بچرخونم.
این یکی از مشکلای کالچرالیه که من تو خیلی شرکت‌ها میبینم. یعنی حالا استارتاپ ادوایز دادم، دیدم، کار کردم، بودم، همه اینا، اینه که یه مشکلات رو سعی میکنن ریشه‌ای حل نکنن و این مشکل همیشه هست و خب آدما عادت میکنن به اون کالچر شرکت و یه قسمت از وجودش میشه. یعنی تو یه قسمت از وجود دیدین که آقا من هر مثالی که زدم باید حتما 3 بار بزنم تا مطمئن شم ملت میفهمن، چون ملت بای دیفالت حرف من نمیگیرن. ببین آخه همین مثالش همیشه همین پادکست. این پادکست میتونست در رابطه با استارتاپ ها و چگونه استارتاپ خود را موفق کنیم باشد، ولی it's not. میدونی راجع به یه چیز دیگه است، راجع به یه بازی دیگه است، راجع به یه اپروچ دیگه است. میدونی در صورتی که همه اینو فقط همون قضیه میبینن، آقا به ما مثلا روش های موفق شدن چطوری است، مثلا استارتاپ چگونه بزنیم. من نفهمیدم این ربطش به این که این ربطش به اینه 3 تا مثال میزنه یه دونه چیه. برای اینکه من دارم مجبورم با من بندویت هم در همین حده. میدونی بندویت با صحبته، با حرف زدنه و وقتی میبینی که مثلا یعنی من با صحبت کردن تا الان تونستم منظورم رو برسونم، نشون بدم این پادکست موضوعش چیه و با هی مثال بیشتر زدن و یه چیزی هم بگم، تو مثلا حالا میگی یه سری آدمی دارن میفهمن، من خودم با خوندن زیاد هی داره برام دوزاریم جا میفته. من فقط به یه مرحله رسیدم که یه جورایی دیگه دارم باور میکنم که به این بستگی داره آن سیم پیج هستیم یا نه. من اگه میخوام با تو راجع به یه موضوعی صحبت بکنم، من اول باید بفهم آقا این کتاب و این کتابه رو خوندی. اگه خونده باشی از یه جا باید شروع میکنم، اگه نخونده باشی باید از یه جا دیگه باید شروع بکنم. شاید این صحبته بیشتر برای اینه که I want to make sure if you're on the same page. میدونی تو داری حرف میزنی، من که نمی‌فهمم کجا میفهمی. حالا تو الان خودت هی داری مثال میزنی، خب من آدمای دور و برمو خب زیاد میشناسم. مثلا من اگه تو میخوای راجع به مسائل روانشناسی با من صحبت کنی، مثلا من نمیدونم آقا تو کتابای مالکوم گلدول خوندی با این بیس با هم صحبت بکنیم، یا اگه نخوندی یکم کار جفتمون سخت میشه. ببین من ترجیح میدم یه همچین استکاکایی خب کلا، حالا به قول خودت من و تو چون تازه همدیگر پیدا کردیم یه ذره اون بک‌گراندمون وجود خارجی نداره which is great، یعنی یه تجربه خیلی عالیه. خب ولی به نظرم اینا رو، یعنی به نظر من یاد گرفتن آدما از شنیدنشون معمولا خیلی مفیدتره تا یاد گرفتن آدما از اینکه تو حرف بزنی و ازشون سوال بله خیر بپرسی. من خیلی موقع واقعا سعی می‌کنم مثلا حالا به قول خودم مهمونی که گفتی، من وقتی میرم تو مهمونی میبینم آقا 2 نفر مثلا دارن راجع به تسلا حرف میزنن، 10 دقیقه اول تقریبا سعی می‌کنم فقط بشنوم، چون آدم وقتی خودشون حرف بدن خیلی بیشتر چیزا میگن و تو اون موقع بهتر میتونی اینا رو کرکت کنی تا اینکه بری مثلا بهش بگی سلام علیکم به نام خدا حمید جان شما فلان کتاب خوندی یا نه. خب یکم این شنیدنه میتونه به نظر من بار اطلاعاتی زیادی داشته، چون به قول خودت آقا یه بندویتی داری. یعنی قشنگ من چیزی که میبینم اینه که برعکس یه مسئله هست میگن drinking from the fire hose، تو برعکس اونی کلا giving from a fire hose. آقا خب تو حرفات یه سری اسامپشن و پیش‌فرض هم داری دیگه، مثلا فرضت اینه که من گوش نمیدم، یا فرضت اینه که نه ببین گوش میدی ولی خب میتونی بیشتر گوش بدی. آره 100%. اصلا یه چیزی بگم من اصلا من تا حالا من اینجوری نیست الان تو بخوای به من مثلا، یعنی اولا من ازت ممنونم که داری اینا رو میگی، ولی منظورم که فازم این نیست که من اینا رو دارم اولین بار میشنوم. من اینا رو میدونم، روشم دارم کار میکنم، هر چقدر فیدبک بیاد اصلا من بیشتر ترجیح میدم مثلا نظر راجع به این فیدبک ها، چون خیلی موقع یه فیدبک میدن رد میشن تو هم میگیری اینا، ولی من الان کاملا اوکی ام که بریم عمیق‌تر. 2 تا جواب دارم برات. بگو. 2 تا بحثه، یعنی یه جورایی یه بحث اینه که آیا شنیدی حرفامو و فهمیدی و درک کردی؟ آره. سوال بعدی اینه که حالا که فهمیدی کردی چیکار میکنی؟ اونش دیگه با منه. میدونی اگر من این حرفا رو شنیدم و باز این کارو کردم، باز بیشتر حرف زدم، رو حرف مهمونم پریدم، این یه بحث دیگه. میدونی این 2 تا بحث دلیل نمیشه که چون من فهمیدم و یه چیزایی رو فهمیدم حالا روشمو به اون روش استاندارد یا نرمالی که شنیدن این حرف باید اتفاق بیفته عوض بکنم. شاید اینجا میس آندرستندینگ داریم. نه من میدونم میگم چی میگم. بیا الان خب لای حرفامون، خب حالا من نمیخوام خیلی هم یه دونه رو دریل داون کنیم، ولی لای حرفامون اگه مثلا تو میگی آره این فیدبکی که تو میگی من قبلا شنیدم، فکرم کردم، پروندهشم بستم، به این نتیجه هم رسیدم. نه پرونده هیچ شما نبستم. حالا مثلا میگی که آقا آره اینو شنیدم ولی الان فعلا آخرین تصمیمی که گرفتم اینه که آقا این باشه. خب مثلا 10% این وارده، 90% آقا من یه سری چیزایی تو ذهنم هست که به اون دلیل مثلا من فقط 10% اینو وارد میدونم و 10% هم عوض میکنم. من میگم اگه خواستی لای حرفای من اون 90% رو یه ذره بریز بیرون،
چون خیلی موقع خودت تو وقتی غریبه میبینی از جمع یا به نظر یارو رد شده یا حرفی زده اینجوری که آقا دمت گرم باشه شنیدم 10% وارده، ولی اون 90% رو معمولا خودت با خودت میز تو آشپزخونه خودت تو قابلمه خودت میزه. خب میگم حالا اونا رو اگه خواستی برید بیرون من پایم. آره کل حرف منه و حرفت هم خیلی درسته. بدبختی اینه که این حرفا رو تو یعنی برعکسشون من نمیتونم به بقیه بکنم چون بقیه خیلی میریزن به هم. بقیه که حالا دارم میگم بقیه تجربه شخصی منه. من این فیدبک ها رو میپذیرم راحت به خاطر اینکه میدونم هدفی جز این که بخوای فیدبک خوب بدی و نیت خالصیه، ولی تو اون توییتر یکی یه تیکه میندازه و یه اینتر میزنه و با یه خنده میگه و بقیه هم میان زیرش، یعنی چون اینقدر یه طرفه از خیلی خنده داره. من خیلی باحاله واسه یه چیزی بگم مثلا واسه همین چون من توییتر رو قبل اینکه بگی من توییتر واسه همینش دوست دارم چون که یه ذره مثل سربازی یه ذره پوستتو کلوف میکنه. ببین آره. با تبر میزنن نصفت میکنه واسه همین. ولی آخه ملت فکر کنن خیلی بامزه‌ام. منم بامزگی‌های خاص خودمو دارم به خاطر اینکه توی اینستاگرام ببین اینقدر اتفاق افتاده من دیگه خسته شدم. یعنی شاید بعضی موقع جدیداً مثلا که این اتفاقا تو ایران افتاده دیگه دارم یواشی یعنی مثلا اگه با خودت دارم صحبت میکنم تو اینستاگرام مثلا کامنتاشو میبندم به خاطر اینکه ملت فکر کردن خیلی باحالن، میاد یه کامنتی مینویسه مثلا حالا خدا رو شکر آدینس جا افتاده که منو میشناسن خیلی با هم هماهنگ تریم. معمولا تو هر اپیزود و تو هر پادکست سری شنونده جدید اضافه میشه. این بحث این که چرا انگلیسی زیاد حرف میزنین، چرا مگه با کلاسین، هر بار این باید اتفاق بیفته که یه سری هی بیان بگن آقا شما چرا انگلیسی حرف میزنین، فکر کنین خیلی با کلاسین. راجع به اینم یه چیزی میخوام بگم. حالا با راجع به اون حرف میزنیم. ولی نکته‌ای که وجود داره اینطوری بود که مثلا من خودم یه کامنت میذارم، یارو کامنت میذاره با از این کامنت هایی که ما تو از این تیپ ها اینا که میدونی چی میگم، بعد من میام جوابشو میدم، بعد چون جواب من شکننده تر و باحال‌تر و باهمک‌تره لایکش هم داره سری میره بالا، یارو به سری کامنتشو پاک میکنه میدونی و کامنتش که پاک میکنه کامنت منم به میره تو توییتر نگه می‌داره. توییتر میزنه this is a deleted tweet ولی اینستاگرام ریپلایر هم میبره. من اینجوری که یعنی چی زرنگی هر موقع زدی به نفع تو شد وای میسی، هر موقع یه چیزی گفتی که من گفتم جوابتو دادم برمی‌داری. گفتم اصلا این بازی من نیست اصلا. بعدم کلا بازی بچه کوچولو هست دیگه، جز این که من الان میخوام به تو کمک کنم تو میخوای به من کمک کنی هدفی دیگه داریم. اصلا من ریدن به یه نفر دیگه ریدن به خود آدمه. آخه چه کاریه مثلا چه افکت جذابی داره میدونی؟ و من به این قضیه خیلی باور دارم که حتی داری به یه نفرم تیکه میندازی عقده هایی که تو خودت داری یه جوری داره خودشون نشون میده. حالا انقدر باهوش هستی انقدر خودت شناختی که بفهمی که داشت این از ضعف خودت هم داره میاد بالاها. این اگه صداتو میبری بالا، اگه راکی داد میزنی، اگه مثلا یه نفر داری با یه نفر تو گیم بازی میکنی، مثلا من خودم تو گیم لیگ اف لژند با بچه‌ها بازی میکنم سرام داد و هوارم زیاد میکنم این چه وضعش، ولی میفهمم اون وضع به خودمه. اصلا اون دادی که این چه وضع بازی بود به خودم بود میدونی، به هزار تا میس اسکیل خود من که چرا لیدر خوبی نبودی، چرا خودت تیمو، چرا اون اصلا به حرفت گوش نکرد، همه چی آخرش مشکل منه میدونی. اکستریم اونرشیپ، من این اکستریم اونرشیپ که همه چی مشکل خودت رو خیلی قبول دارم. آره و من اون نقد وحشیانه رو بدم نمیاد، نمیگم دوست دارم. خب مثلا من تو توییتر خب خیلی حرفایی که میزنم خیلی موقع‌ها در راستای جمع نیست، کانتروورشال به قولی. خب مثلا چه میدونم میام وسط توییتر میگم که آقا به نظر من این انقلاب 2 سال دیگه طول میکشه، بعد همه میگن آقا تو چرا داری ضد رویه میدی، تو نمیدونم ارزشی فلانی بیسار اینا. خب 100 تا دریوری بارمون میکنن، ولی من ترجیح میدم که حرفمو بزنم، سعی کنم حرفمو خوب بزنم و یاد بگیرم که میشه حرف زد، پای حرفتم وایسی، حالا به قول تو اونرشیپ یا حالا اکستریم اونرشیپ، و بذاری بقیه به نقدت کنن. هر کسی هم یه مدلی نقد میکنه. ما هم تو کالچرمون خیلی نقد سازنده زیاد ندادیم. نیست تو اینستاگرام کامنت، تو توییتر 240 کاراکتری دادم کاراکترشو بردم بالا. این اصلا هدف بحث نیست. ببین من اصلا دلیلی که تو توییتر انگیج نمیشم تو هدف، یارو نیومده با تو بحث منطقی. بحث یعنی این 2 ساعت بشینیم با هم صحبت بکنیم، نه اینکه تو توییتر بیای من یه چیزی بگم پابلیکی هم دارن میبینن لایکت هم بکنن، بعد بس سر اینکه لایک منو بیشتر کردن پس حرف من بیشتر درست‌تر بود. میدونی جاش اونجا نیست. میدونی همه واسه چی اون توان. اصلا یارو زمانی اومده اون تو که برای تایم چیلش اومده، نه اومده اونجا بشینه با تو بحث بکنه اصلا. آفرین. و فکر کنم من و تو صورت سوالمون یکیه، 2 تا جواب جدا داریم. یعنی تو جوابت این مونده که آقا من میام مثلا چه من پادکست میذارم 2 ساعت به یکی میشینم حرف میزنم، خب با یه آدمی که حالا فوش قرار نیست بده، میتونیم عمیق شیم، میتونیم وارد جزئیات شیم.
من مدلم اینجوری بوده که گفتم که خب آقا من حرفامو که تو 200 حالا 80 تا 40 تا هر چقدر کاراکتر جا نمیشه میرم یه جایی مینویسم، بعد به تو میگم که آقا من حرفم رفتم فلان جا نوشتم. خب اگه خواستی برو بخون و بیا بگو که نظرت چیه یا با عنایت به اون بیا ادامه بحثو بریم. تو هم اگه خواستی برو همچین جایی بنویس. و اتفاقا یکی از بچهای ایران که احتمالاً میشناسی ولی حالا بماند یه ایده داد که آقا اینی که میگی که الان تو یه راه برش بده که من اگه اینو بشه یه دونه سوشال نتورک روی این زد خیلی خوب میشه. یعنی تو فکر کنم همین کار دارم میکنم. داشتم اون اول به ایده روتین رو میگفتم ولی حالا ادامهش ندادم. هایجک کردی ازم. آخ پنجره من واکنم این مگسه خودشو بتونه بکشه بیرون. اشتباه کردم باز کردم. 3 نفر است بس پادکست من و تو مگسه. بابا آجی استرالیا واقعا جدی مثلا کانگورو کوالا و یک موجودات عجیب غریبی رد میشه. دیروز این دراگن فلای و این سنجاقک‌ها یهو حمله کردن. مثلا چیز عجیبیه اینجا. کجا استرالی؟ من ساوت استرالیام، یه جای ادلید، یه شهری به اسم ادلید. احسنت. آره من دیدم برام لینک کلندر رو فرستادی، گفتم این کجای دنیاست که مثلا زده 3:30 ما تا بوق نصف شب مثلا وقت آزادشه. هی سعی کنم ببینم این کدوم تایم زون این لامصب که اینه وقت باشه. تو الان ساعتت چنده تو الان؟ من الان 10. آره کلنم اینم بگیم برای بینندگان و شنوندگان عزیز که چیز من و تو قرار بود که این جلسه اینترومون باشه که با هم آشنا بشیم، بعد دیگه خیلی فرست دیتمون کشید جای باریکا. آره آخه من کلا دوست دارم. من خیلی خوب بود. آره. دیدیم یه سری حرفا داریم میزنیم که خب حیفه اینا رو بخوایم الان یه دور بزنیم بعد یه دور دیگه ضبط شده بزنیم، اون ارگانیک بودنش رو دست میده. خوبه که یهو بزنیم. آره به نظرم خیلی خوبه. حالا ببینم تو الان مشغول چه کاری هستی؟ یعنی برای کسایی که دارن گوش میکنن آخر ما نفهمین تو یه تک گای، یه رفری هستی که حالا درسته راجع به موضوعات روانشناسی، طور خودشناسی و سلف دیولپمنت داری صحبت میکنی، ولی که البته منم بحثم دارم. تو یه جایی گفتی که من میخواستم ببینم حرفای من به تنهایی خودش این خیلی بحث جالبی هست. یعنی یه زمانی هست تو میگی آقا من اول بذار ببینم این حرفا رو کی میزنه، میدونی؟ چون این بحث الان خیلی زیاده دیگه. یعنی الان مثلا تو به قول تو همین انقلاب خودمون واقعا به هر کی هر چی میگه دارن گیر میدن. من میگم آقا چی کار داری یا کی بوده؟ مثلا همه اومدن به من مسیج میزنن یا توییتایی که مثلا من ریتوییت کردم، اون اینو واسه چی ریتوییت کردی؟ اینو واسه مثلا داش مثلا نمیدونم یارو که توییتر رو من لایک کردم، من اینو ریتوییت کردم، این فلان چکش مثبت، تو الان اینو گفتی فلانش فلان میشه. آقا آره یا مثلا بعد این داستانا تو همون ابروان و اینا، حالا این بحثا باز نشده، خیلی بحثای دیگه هست. اصلا بحث کاره نیست. ببین مثلا اومدن مثلا اینی که تو رفتی ثبت یه شرکت مثلا الان توی دیدم دیجی کالا هم همینطوری کردن، مثلا رفتن مادر بابا اصلا نمیدونم کسی که 2 بار کمپانی تو زندگی زده باشه میدونه اینا هست، اینجوری هست، میدونه که تو من خود منگار مثلا سراوا تمام اینوستورای سراوا رو میشناسم، یا مثلا الان که بسمر ونچرز رو تو کانادا دارم انگار مثلا میدونم پشت بسمر ونچر چه خبر، رفتم خوندم همه رو. ملت هم اینجوری باید میدونستی باشه. تو برو شرکت خودت بزن، تو هم برو اینوستور خودت بشناس، میدونی؟ و اینقدر مثلا من دیدم که مثلا چقدر راحت خب داری خیلی دور میشی، برات میگردم بحث اصلی اینه که سوهل جان بحث سوال اصلی تیم بودش که آقا این که کیچی میگه. من خودم توی توییتر اینو خیلی دوست دارم، حتی که توییترم این بود که آقا من آدمایی که فالوور کمتری دارن و خیلی بیشتر دوست دارم، چون که خیلی راحت‌تر خودشونن و خیلی راحت‌تر حرف میزنن و خیلی راحت‌تر من میتونم با طرف اینگیج بشم. چون کسی که فالوور بالاه ببین ناخواسته جذب اون بازی لایک و ویو و فلان و آقا من الان یه حرفی نزنم یه لیبلی بهم بچسبه نچسبه میشی. خب و این هست. و آره در راستای اینه که من سعی کردم اون هویت رو، همینی که بهت گفتم، حفظ کنم. یعنی واقعا هیچ دلیل خاصی نداره. یعنی مثلا حالا من که یه ذره الان تو انقلاب دارم فعالیت میکنم، من خانواده‌ام هم ایران نیستن و خودم هم پلن خاصی واسه ایران رفتن دیگه بعد از این قضایا ندارم. قبلش 6 ماه پیش به سرم زده بود برم ایران یه استارتاپ بزنم، ولی خب دیگه بعد این قضایا و این کارا و اینا بعید میدونم. ولی اون بازی هویت هست دیگه. و بهت گفتم که خیلی چیز جالبیه، یه رشته خیلی مفصلی هم نوشتم، خیلی هم استقبال نشد، ولی اینکه دنیای مجازی، دنیای جدید، دنیای هویت هاست و خود تو هم الان هویتت، حالا اسمشو میشه گذاشت برند، خب ولی اون کردیت سیستم
کردیت سیستم اعتبار یه جورایی. کردیت سیستم نه، ببین تو مثلا همین الان وقتی که مثلا الان قبل از اینکه بهت گفتم آقا امروز بیا بزنیم، الان اوکی تو نگاه کردی گفتی آقا امروز نو میتینگ دیه و من باشه میام روی، خب ولی تو یک کلاه داری که کلاه اون حالا سی پی او این شرکت بتر مودته، یک کلاهی داری که مال این پادکستیته، خب و اینا رو اگر دقیق نگاه کنی دو تا آیدنتیتی جدا، دو تا هویت جدایی که تو داری، خب و اینا کلاه‌های مختلفی اصطلاحاً میگن که تو باید بپوشی. همونجوری که مثلا دقیقاً و وقتی که تو استارتاپ میزنی هم اگه سی او باشی باید 5 تا کلاه بپوشی، یعنی باید پروداکت رو بزنی، دیزاین رو بزنی، لیگال رو بزنی، انجینیرینگ بزنی. ولی خب وقتی توی حالا سی او استارتاپ خوبیشون که همشون توی یه جایی 90% اشتراک دارن، 50% اشتراکی دارن، خب ولی یه جاهایی تو قسمت مختلف زندگی با هم فرق داره و اینا رول نیست. خیلی من این بحث عمیق با یکی داشتم میگم آقا اینا روله، من میگم که آره مثلا تو میشه میگی آقا یکی پدره برای بچهش، همسر واسه زنش شوهرش، یا بچه‌ش واسه مادرش، اینا روله. ولی یه موقعی هست که تو آقا کلا هویت جدا داری، خب و مثلا یکی از دلایلی که گیمینگ ویدیو گیم ها مثلا خیلی برای آدمایی که مخصوصا کسایی که آقا زندگی عادیشون بورینگ، خسته کننده است، خیلی محبوبه، اینه که یه هویت کاملا جدا داره. این طرف اصلا حالا تو دنیای گیمینگ مثلا تو پلی استیشن و اینا اصلا خیلی زشته که یکی بپرسی آقا ASL چیه الانا، خب طرف یه هویت داره و با اون هویت کلا تو یه مثلا 6 ماه با یه رفیقی خیلی هم خوبی، خیلی هم حال میکنه، هر شب هم بازی میکنه بدون که بدونی آقا اصلا رو کیه چیه کجاست. خب این یکی از فرآیندهای دنیای دیجیتاله که من الان دارم حالا با این هویت لوکوموتیو تجربه میکنم. ولی خب کلا لای حرفام و توییتام و اینا که خیلی بخواد کار 5 دقیقه است بفهمی که نام خانوادگی من چیه. حالا هدفت چیه؟ دوست داری کمک کنی به آدما، دوست داری راهشون رو پیدا بکنن؟ چون من فکر کنم تو این هم نظر هستیم. معنیش هم اتفاقا این نیست که ما راهو رفتیم بلدی میخوایم بهتون نشون بدیم، اینجوری که آقا این راه رو بذار ثبتش کنم، یا هر چی تجربه کردم بذار ثبتش کنم. چون تجربه خیلی یونیکه. تو یه حرفی به من زدی، گفتی مثلا شاید یه مقداری رد پای جو روگن و این داستان‌ها توش باشه و اینا. و من اتفاقا خودم از این پادکست‌ها خیلی یاد گرفتم. اتفاقا تو یک پادکست بین جو روگن و ناوال بود. امکان نداره من بتونم همون پادکست یا همون مدل رو رپلیکیت بکنم، به خاطر اینکه من الان یه مجموعه ترکیب جدیدتری ام به عنوان انسان. من آدمی ام که پادکست جو روگن رو گوش کرده، پادکست لکس فریدمن هم گوش کرده، خودش هم مثلا پروداکت اونر و خودش هم استارتاپ فاوندر. این ترکیب اصلا نمیتونه اونو رپلیک، این یه ترکیب جدید دیگه درست میکنه. و کلا یکی از حرفای جذابی که توی اون پادکست مثلا زده شده بود بین ناوال و جو روگن این بود که مثلا کلا تو چند تا چیز بی ربط رو که با هم قاطی میکنی فعلا چیزای جذاب به وجود میاد. یا مثلا یه فیلی که روپایی میزنه خب خیلی جذابه، هم از فیل و هم از کسی روپایی میزنه جذاب‌تره، میدونی. و میکس کردن چیزای بی ربط هم، کاری که مثلا شاید اپل دیزاین لاکچری رو که مثلا از لویی ویتون مثلا انتظار داری رو برداره میکسش کنه با مثلا اپل، میدونی. جلو دارید زیاد مثال میزنید دوباره. خب یعنی گرفتی. پوینتش اینه که میکس کردن چند، یعنی من نمیتونم رپلیکیت بکنم. یعنی اینی که مثلا حالا شبیه یه چیزی که به نظر لزوما چیز بدی نیست، حرف بدی نیست، نمیدونم، یعنی فیدبکی که شبیهش نشو یا مثلا من فهمیدم چون اونو دیدم من فهمیدم تو شبیه اونی، مثلا میخوام ببینم نکتهش چی، برداشتش چیه. ببین دو تا چیز گفتی دوباره، من دارم سعی میکنم ببینم اینا به هم ربط داشته نه. ببین بحث اول راجع به مسیر و کمک کردن بود، بحث دوم راجع به خودت و رپلیکیت کردن بود. خب این نفهمیدم چرا یهو پریدی. خب ولی اون اولی رو بخوام بگم، آره به نظرم شباهت کار من و کار تو همینه، اینه که جفتمون دوست داریم کمک کنیم، خیلی دوستان هلپر باشن. بخوایم هلپر باشی دو مدل هست، باید واقعا مثلا برسی تهش رو دیگه خدای داستان بشی، خب مثلا ناوال و نمیدونم ایلان ماسک و فلان و اینا که آدم موقع هم خیلی بیزی هن، هم خیلی اصلا واقعا حرفی هم اگه بزنن واقعا خیلی در زندگی آدم عادی شاید خیلی نباشه. خب یا اینکه اگه بخوای در طی مسیرت بخوای حرف زدن رو هم انجام بدی، کاری که تو داری میکنی، کاری که من حالا به نوعی دارم میکنم، یه جسارتی میخواد. جسارت این که اولا فکر کنی که اوکیه که آقا من قبل از اینکه خودم خفن بشم مثلا شروع کنم به حرف زدن. یکی اگه اومد گفت آقا مثلا تو چی کار حسنی، من میگم که خب آقا
آره منم هیچ کار هستنم، ولی خب من این دوتا چیزم دیدم، این فکرم کردم. حالا تو اگه دوباره رسیدی به اینجا لازم نیست دوباره بری از اول چرخو اختراع کنی. این مثلا این دوتا پیچ و مهره از اینجا به بعدش تو مدل خودتو بردار برو. تو هم همینه الان توی این پادکستات خیلی سعی می‌کنی اون تجربه ها حالا خودت و یا مهمونایی که میاری اون تجربه ها رو انتقال بدن و خیلی هم خوبه که خیلیایی رو میاری که در طول مسیرن. یعنی به نظر من ببین تو برندت وقتی بزرگ بشه خب که میشه خب یعنی مثلا تو الان تو مسیری هستی که مثلا یه موقعی بشه آقا خفن ترین پادکست ایرانی در زمینه حالا آدمای چه میدونم آدم حسابیای مملکت مثلا اسمشو بذاری که مثلا چه میدونم 2 سال دیگه 3 سال دیگه یه سری آدم خیلی خفن ایرانی مثلا فیروز نادری به فرض بیاد با تو، یا مثلا الان نازنین بنیادی بیاد با حرف بزنه، حالا something like that. ولی این مسیری که داری الان میری تا رسیدن به اونجا خیلی جذابه به نظر. و آدمایی هم که الان توی این لیگت داری میاری، الان لیگ دسته یکی لیگ برتر نیستی خب، این لیگ دسته یکی به نظرم خیلی بهتره. یعنی آدمایی که همچنان خودشون هم تا یه جاهایی تو مسیرن و این مسیره به نظرم توی این دنیای الان که همه در حال رفت آمدن کسی به هدف نمیرسه، این مسیر خیلی خوبه. آفرین، اصلا تاشو گفتی، اصلا خودت یعنی آرتیکولیت کردی که من اصلا اتفاقا این پادکست خواهد آقا بچه‌ها اینا راهشه، این یه مسیری داریم میریم، داریم توضیح میدیم، داریم با مسیرم حال میکنیم، مثلا دنبال رسیدن تاش هم نیستیم. یعنی من نمیخوام برسم تاش بعد بگم اینجوری شد. اتفاقا خیلی خوب گفتی که هم یعنی من خودم شاید مثلا اکتیولی کانشسلی این کارو نکردم و که آقا اونی که تو این کار، ولی فهمیدم که اونی که الان من با اینا کار دارم، چون من با همینا دارم تو زندگی غیر پادکستینگ صحبت میکنم دیگه. آقا مارتین 2 تا سوال دارم ازت، مرشاد 2 تا سوال دارم ازت، میدونی حالا همینا رو دارم لایو ریکورد میکنم و اتفاقا خیلی دارم سعی میکنم که چون فکر نکن چون داری خودت ریکورد میکنی و پادکست شدی ببین فرمت که کار کرده رو نمیخوام خراب کنم چون حالا فیدبک دارم میگیرم. آره سیگنال میگیرم، مسیرمو بالا پایین میکنم، ولی من مثلا به من میگه آقا چرا انگلیسی مثلا دارید صحبت میکنی مثلا به 1500 دلیل. اولا که اونایی که این حرفو میزنن تو اگه یک بار تو اولا چند تا اینقدر بحث دارم که اصلا حالا به قول تو یکی یکی یواش میگم، ولی مثلا یکیش این دل پوری داریم میخوای سرتو بذاری اینجا بعد شروع کنی. نه دل پر ندارم، ولی اینطوری هم که از اون کسی که میاد این کامنت رو میذاره اینه که چرا از خودت سوال نمیپرسی اول و چرا اینقدر به خودت مطمئنی که من اگه جای یارو باشم اینطوریم. یارو اولین بار اومده توی یه پیج اینستاگرامی از یه ریلی دیده، یه استوری رو برای اولین بار یکی شیر کرده، برای اولین بار اومده تو پیج. اولین چیزی که گوش کرده راستم میگه، منم خودم برام این چیزی گوش کنم توش یکم انگلیسی فارسی حرف بزنم یکم منزجر کننده و زایی است. ما خودمونم بس یادم برا بچه‌ها رو ایران میومدن مسخره می‌کردیم، سوسو پس کن چیه داداش دوست آدم حرف بزن. بعد خودم اگه برای اولین بار گوش کنم یکم منزجر کننده هست، اینو میفهمم. ولی اولین ریاکشن من نخواد. اولین ریاکشن من اینه که اوکی این 70 تا اپیزود داده، 70 تا پست داره، 68000 تا لایک کردن، کامنت‌های اینجا هم عمدتاً مثبته. خودم اول از همه سوال پرسیدم که چرا بقیه این نظر رو نداشتن. یعنی واسه خودی و شاخ نفر اول هستی که آخه این من میدونم دیگه، ملت میدونن که این کامنت لایک خوره، این تیکه کامنت لایک خوره، اینجوری حرف میزنن. یارو یه همچین حسابی کرده که 2 نفرم این کارو کردن، بقیه زدن تو تکش، فهمیدن که یارو فهمید او اینجا مثل فرق داره، از این پیج منتونی خودتو داری، پیج پابلیک نیست مثلا بیا واسه خودی چیزی بنویسی مثلا هم هیچ کمی چی بد نگه. یکی اینه. 2 من این ساله دارم تو کشورهای مختلف از جمله ایران دارم کار میکنم. یارو بعد از خودش سوال پرسه که آقا فقط سعود علوی اینطوری حرف نمیکنه، 70 تا مهمون داشته که این 70 تاش دارن همینطوری حرف میزنن. این لنگویج محیط کاریه توی استارتاپ. من توی ایرانم که بودم با سراوا بود، جلسه‌های سرمایه‌گذاریمو تو یوتیوب هست به زبان انگلیسی، ایمیل ها تو شرکت به زبان، من نمیدونم تو کدوم شرکت فراچی چی بودین. This is how the word works. شرکت ها دارن به زبان انگلیسی با هم صحبت میکنن، ایمیل ها به زبان انگلیسیه، تو وقتی داکیومنت پروداکت میفرستی به زبان انگلیسیه، به انگلیسی حرف همه چی انگلیسیه. حالا داری توی شرکت ایرانی کار کردی، شرمندت هم همونه، سقف زندگی دنیات همونه. اگه میخوای واقعا علاقه داری به این موضوع و میخوای بری توی دنیای اینطوری، دنیایش اینطوریه. کسی نمیاد میگن CMS میگن، نمیان بگن مثلا میگن دیتا آنالیز، تحلیل داده نمیگن، 5 نفر میگن. میدی تو اون دنیای تو میگن، بعد تو با دنیا داری کار میکنی. تو مگه فقط با 10 نفر تو آفیس داری منم تو رو میوت کنم، خیلی رفتی بالا. got it. آره.
خب آخه تو هم داری اپتیمایز میکنی برای پادکست. من اپتیمایز نمیکنم برای پادکست. من دارم اپتیمایز میکنم برای نشستی بغلم دارم حرف میزنم. من دارم میگم خب من نکته رو گرفتم. خب بذار منم نکتهمو بگم بعد بریم به چیزای دیگه. چون من فکر میکنم من و تو یعنی پیش بینیم اینه که شاید 4 ساعت بخوایم حرف بزنیم. خب راجع به این حرفی که زدی بذار من بگم داستان من پیروز داشتم با یه دوستی حرف میزدم که اتفاقا من الان استرالیاه. خب 15 سال هم میشناسیم و داشت میگفتش که تو اولین باری که از آمریکا اومدی ایران خیلی انگلیسی حرف میزدی لای حرفات، بعد ما میخندیدیم بهت. گفتم که شاید من خودم واقعا یادم نمیاد ولی اینا میگن که آره اون موقع مثلا خیلی انگلیسی حرف میزدی تو الان لای حرفات. من چیزی که خودم حالا با شهود خودم فکر کردم اینه که ببین تو یه زبونی داری که باش فکر میکنی، یه زبونی داری که باش حرف میزنی. خب بعد تفاوت اینا چیه؟ مثلا میگن که یکی از تستایی که هست اینه که موقع پول شمردن تو با کدوم زبان عدد رو میگی. خب اون معمولا زبون مادریت هست هر چقدرم که تو هر چقدر زبون یاد بگیری. خب ولی برعکسش هم هست. وقتی میگن که مثلا من موضوعی که داشتم حرف می‌زدم گفتم آقا برای اینکه واقعا بتونی زبان خوب یاد بگیری باید یاد بگیری که به زبان مقصدت، حالا مثلا ایرانی بود می‌خواد انگلیسی خیلی مثلث شه، به اون زبان فکر کنی. خب اتفاقی که میفته اینجا اینه که تو مغزت شروع میکنه به انگلیسی فکر کردن و همونو میگی. خب و این چیز کاملا قابل قبولیه، اوکیه و اتفاقا باهات تو اینجا موافقم که تو وقتی مغزت عادت داره که این جمله رو اینجوری بگه یا مثلا میگه that's how it works everywhere و تو هر روز هم داری اینو میگی، اصلا مغزت داره اینجوری فکر میکنه. اگه بخوای اینو فارسی بگی لازمه که یه مانعی، یه بریری بذاری پشتش. من حالا بهت بگم سوال من چی کار میکنم. من توی توییتام خیلی این اتفاق میفته. بعد توییتر خیلی کلمه کوچولو زیاد داره دیگه. خب محدودیت کلمه داری. من هر جایی که اولا فرصت بازبینی داره ولی هر جایی که میبینم که آقا دارم یه کلمه انگلیسی استفاده میکنم یه اسلش میذارم فارسیشو مینویسم. خب و اینو دیدم که توی اون اپیزود با کاوم داشتی اینو میگفتی، هم تو هم کاوه. خب جفتتون انگلیسی رو میگفتین بعدش فارسیش هم میگفتین. آخه منو کاوه داریم خودمون رو عوض میکنیم برای پادکست. بخاطر اینکه ما تو حالت معمولی اگه آفتر رکورد هم داشتیم اونطوری حرف میزنیم. تو جلسات میتینگ کاوه منتور من بوده. من 1000 تا جلسه تو ایران باشم، همه میتینگ‌ها اینطوریه. من خیلی برام عجیب بود. یعنی من یهو ببین قشر بزرگتری از ایرانو من دیدم توی پادکست با حالا مثلا پیج اینستاگرام و اینا. یعنی دور دنیای من همیشه این خیلی طبیعی بود. یهو من اصلا این مثل که طبیعی نیست اینجا با اون قشر. وگرنه من تو این 5 سالم که ایران بودم با این همه آدم در ارتباط بودم این احساس نمیشد. یکی نکته دیگه هم بهت بگم. فقط بحث فکر کردن به من دارم من 24 دارم کتاب انگلیسی، پادکست انگلیسی، همه اینپوت من باید تازه بشینم فکر کنم به دیتا آنالیسیس چه بگم تو صحبت کردنم. من که فارسی نخوندم این مطالبو میدونی و خیلی از آدمای دیگه. من دارم از سی او گوگل یاد میگیرم چجوری کلمه فارسیشو یاد بگیرم. من دارم پادکست نتفلیکس رو دارم گوش میکنم چجوری فارسیشو باید برم بشینم فقط برای اونی که نرفته بخونه. بعدش هم اصلا چیزی بگم کسی که این سوادو نداره I don't want him as a listener اینجوری یاد بگم. اگه دوستاش گوش کنه که سواد ببین اکثرا سواد مثلا به بقیه تاپیک های ما نمیره. اصلا انگلیسی بلد نیستی به بقیه حرفای من دیگه نمیتونی بفهمی. بذار من اینو بگم من آدمی که به انگلیسی بلد نیست برای من بی سواده. چون فقط با یه تعداد محدودی آدم میتونه رابطه برقرار کنه. ببین واقعا من فکر میکنم 90% کسایی که این اراده میگیرن میفهمن. تازه ممنونم هستن چون که الان خیلی راحت‌تر میتونن اون کیورد رو دادی بهشون که برن سرچ کنن دیگه. خب به نظر من مشکل ابدا اصلا فکر نکن بحث فهمیدنه. به نظر من بحث ایراد گرفتنه. آفرین. آره. یعنی میخوام بهت بگم اگر یه موقعی خودتو به این یعنی فکر کردی که مثلا مخاطب آقا اصلا نمیفهم مثلا به قول خود دیتا آنالیسیس چیه و میگی که آقا من مخاطبو نمیخوام یا مخاطبی که مثلا انگلیسی در این حد بلد نیست و نمیخوام، میخوام بهت بگم که اصلا فکر نکن اون مخاطبی که ایراد میگیره این مدلیه. اون کسی که نمیدونه اتفاقا خودش میره سرچ میکنه و احساس شرمندگی داره میکنه. اون کسی که میاد نق میزنه کسی که اتفاقا میدونه میخواد یه چیزی بهت گیر بده. خب حالا داره به این گیر میده دیگه. حالا تو توییتر اینجوری که ملت گیره رو میدن و تو کم کم پوست کلوف میشی رد میشی. نکته مهمی گفتی. من خودم اینطوری یاد گرفتم همه چی تو زندگی. یعنی به خودم برخورده. شاید
شاید تو مثلا با من بحث کنیم که تو لحنته شاید، یا شاید تو اینطوری داره میگی. من چون تو زندگی بهم برخورده، یعنی رفتم زبان رفتم با یکی صحبت کنم، یا اولین بار اومدم بهم برخورده رفتم براش، یکی توی یه جای یک کلمه گفته بهم برخورده رفتم براش. و واسه همین اینی که بچه‌ها لطفاً برین زبان یاد بگیرین. اصلا من اتفاقا اپروچ من تو کار، مثلا من سر تیم مثلا توی شرکت هم اینطوری هم که خجالت نمیکشین اینو درست کردین، خجالت نمیکشین اینو شیپ کردین، خجالت نمیکشین اینو درست تست نکردین. یعنی بچه‌ها خیلی ممنون از تلاش کوچکتون. من چون زندگیم اینطوریه، یعنی این دنیای سختیه و یا باید باش یعنی نیچر ما انسان‌ها اینطوریه. تو توییتر ورژنش اینه که طرف من گیر میده که چرا مینویسی فعل هست. لیترالی همین، یعنی واقعا یارو میاد میگه آقا فعل هست غلطه. میگم آقا به والله، به پیر، به پیغمبر، من الان 30 خورده ای سال همین جوری دارم حرف میزنم. اصلا اگه نگاه کنید تو لوکوموتیوز 5 صفحه نوشتم آقا گیر ندین، مدل حرف زدن من اینه راجع به کلمات فارسی. نگین آقا چرا میگی هست، چرا ه رو اینجوری میذاری، چرا اونجوری میذاری. یه سری چیزا هست برای خوندن اینجوری و مدل آدم اینجوریه. آره من اینو بگم، من نخور. نه هرس نمیخورم. آره شادم دارم میخورم، ولی کلا یه چیزی من فقط بگم اینجوریه که من فقط اینو به عنوان کمک، به عنوان اینفورمیشن برای بقیه میگم. فکر نکن چون ملت اینجوری که آقا سوئد خیلی سال داره اونور زندگی میکنه و اینا. نه من ایرانم بودم، مثلا من بچه‌ام که به دنیا اومدم ایرانم به دنیا اومده بودم، ریموت کنترل ما میگفتیم. چی میگن الان به ریموت؟ مانیتور من میگفتم. تو خونم هم مامانم هم اینطوری با من حرف میزنه. حالا من شما انقدر همه چی رو ترجمه کردین، اینا همونایی که موبایلاشون فارسیه آخه که دارن اینا رو به من میگن. میدونی اینا منوی تلویزیونشون فارسیه، دارن به من تیکه میندازن. آره قطع تماس بعد به من میگه فارسی. یکی از حالا بذار یه سابجکت بدم تو از این آدمایی که گفتی راه میری فکر میکنی. یکی از چیزایی که من راجع به افیشنسی هم دوست داری این دوتا رو. بعد گفتی که ناوالم گفتی که دوتا فیل و روپایی رو به هم وصل کن چیز خوبی میشه. حالا افیشنسی و زبان رو به هم وصل کن و به این فکر کن که اگر توی دنیا زبان اول همه آدما از فردا انگلیسی میشد چقدر افیشنسی دنیا بالا میره. خیلی جالبه میگی چون من مامانم با من استرالیاست و اونم هی اینجوری که چون فقط هم بحث انگلیسی نیست، یه سری هندی ان، یه سری چاینیز ان، یه سری به لنگویج. مامان من اینجوری که چه وضعشه، ولی من اینو دوست نداشتم. اگه راستش همه چی اینجوری بود. اتفاقا من اینو یکم بیشتر دوست دارم. احساس میکنم اون موقع یه حالت مونولیتیک مثل اینکه همه گیاها یه جور بودن یا همه حیوانات یه جور بودن. نمیگم زبان اولشون انگلیسی بود، زبان دومش هر چی دلشون میخواد باشه. آخه هست دیگه یه جورایی. الان ببین انگلیسی انقدر دیفالته به نظر من. میفهمم زبان دومه ها، ولی اول انگلیسی زبان راحتیه، دو زبان بیزنسه و خیلی دیفالته الان. ببین واقعا ایران همه جای دنیا سفر کنی انگلیسی همه بلدن. خودی من مکزیک بودم، همه این داشتی مکزیک انگلیسی حرف می‌زدن. یعنی من دارم خیلی آدم‌ها ببین بذار راحت بهت بگم دیگه. من مثلا معلم فیزیک دبیرستان من تیرسوشان بودم، طرف استاد دانشگاه بود، استاد تهرانم بود. الان مثلا چند وقت پیش تماس گرفت و اینا و الان اومده آمریکا. خب طرف دکترا داره و خیلی هم کارش درسته. واقعا اولین مانعی که داره و بزرگترین مانع زبان انگلیسی در حدیه که بتونه راحت مثلا اینجا تدریس کنه. ببین تو خودتو منو نبینا، ولی واقعا آدمای دهه 50-40 اینا رو که هنوز نیروی کار هستن رو اگر ببینی، زبان یه پریویلیج. اصلا کلا چرا هندیا، یکی از دلایلی که هندیا همه جای دنیا حالا جدا از جمعیتشون انقدر وافرن که مثلا H1B آمریکا سهمیه هند انقدر فلانه و گرین کارتشون مثلا 10 سال طول میکشه اونقدر زیادن، اینه که یه پریویلیجی دارن که اینه که آقا زبان انگلیسی. یعنی حتی خیلی از جاها که تو میگی هندی هست چینی نیست، چینی‌ها خیلی موقع خیلی باهوش‌ترن، ولی خب هندی‌ها خیلی از قسمت‌هاش حالا قسمت مختلف داره، زبان مختلف داره. زبان اول انگلیسی دارن. خب این زبان انگلیسی خیلی فرصت ها میده و برعکسش هم هست، یعنی اپورتونتی کاست داره. یعنی کسایی که زبان انگلیسیشون اونقدری خوب نیست که بتونن یه بیزینس را بندازن مثل من و تو، مثلا فرض کن 10 سال از ما بزرگتره، خب ولی طرف کلی استعداد داره.
اون آدم ولی این نیست زبان دیگه. میفهمم چی میگی ولی خب نیست، چیکار کنم؟ ببین برای ما هم بوده دیگه، ملت فکر کنم مثلا ما به دنیا اومدیم زبان انگلیسیمون خوب بوده، یا مثلا دیدی اینا که میگن اینا تو محیط بزرگ شدن. من زبان انگلیسی ایران یاد گرفتم. من هیچ موقع کلاس زبان نرفتم. من مادرم بنده خدا، من از بچگی از متین من رفتم، نمیدونم کیش من رفتم، نمیدونم اون تو تجریش بود رفتم، ایران کانادا رفتم، هرچی همه ایران رفتم. خب چرا من از اون ورم نگاه میکنم چطور من موقعی که از 12 سالم بود ساعت 6 به بعد تا 10 شب بعد میرفتم کلاس زبان، تو داشتی فوتبال بازی تو میکردی. حالا برای ما همه چی آسون شد و خیلی آدمهای قشر متوسطی بودیم که نداشت. من بچگی وقتمو گذاشتم یاد گرفتم دیگه. تو کجا بودی اون موقع که داشتیم پیش دبستانی داشتیم رو پای میزدیم؟ من فقط داشتم زبان میخوندم که بتونم بیام اینجا. ببین من یه چیز با منزه فهمیدم از لای حرفامون بگم 100%. ببین من اون استارتاپی که دارم لای حرفمون احتمالاً بهش برسیم، موتوشون شعارش اینه که anyone can code. خب و هدفم اینه که همه آدمای دنیا بتونن برنامه نویسی کار کنن. مثلا یکی از نوآوریاش اینه که برای موبایله و خب سال اول برنامه‌نویسی تو موبایل اینه که خب آقا جون با کیبورد گوشی که نمیشه کد زد، مثلا کلید تب نداره روی کیبورد گوشی. خب یا بخواید بالا پایین برید دهنت صاف میشه. و خب برای این ما یک کیبورد ویرچوال کیبورد مخصوص موبایل برای کد زدن نوشتیم، حالا یه پتنتی هم فایل کردیم از این حرفا اینا. ولی میخوام بهت بگم تیپی که من هستم اینه که من از ته صف دوست دارم آدما رو بکشم بیارم جلو. خب ولی تیپی که تو توی فکرات میبینم اینه که تو دوست داری اون 10% تاپ رو بکشونی به 1% تاپ. آفرین. من نمیخوام کسی رو بیارم، من میخوام چوز بکنم، بگم آقا من میخوام برم این تیم، من میخوام با این طرز تفکرم. نه ببین راجع به ایمپاورمنت و هلپ دارم حرف میزنم. یعنی مثلا تو الان لای حرفات میگی که درست گفتی. درست گفتی. و اتفاقا حالا تو یه مسئله دیگه هم زدی، گفتی مثلا همه باید بتونن کد بکنن که من فکر کنم هممون هم بر این باور هستیم. anyone can code. آره و حتی من بیسیک یعنی آقا تو میدونی داداش در بیسیک فاندامنتال تو میدونی آسانسور رو میزنی بالا چی میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ آسانسور میاد بالا چرا نمیره پایین؟ چرا خودش میفهمه اگه یکی پایین زده بره مثلا اول پایین بعد بیاد بالا؟ اینا رو دیگه بیسیکاشو حداقل دیگه بفهم که ذهن تازه باز شه. ولی دیروز داشتم با پارسا صحبت میکردم، بعد پارسا هم دیگه تقریبا دم اگزیتشه و این سری حالا خبرای خوب بهمون میده، حالا اینفورمیشنش هم پابلیک نیست، من دارم میگم قاطی میکنه احتمالاً. ولی کلا داشتم بهش گفتم ولی پارسا مثلا بهش گفتم ما میدونستیم بازی راحتی نیست ولی دیگه فکر نمی‌کردیم قدم سخت بشه. مثلا که الان هر ایران میریم برجام پاره میکنن، الان اکونومیک داونترن خیلی داره سخت میشه بازی این استارتاپ. مثلا من خودم رو کمپانی پنجمم با اینکه حتی همشونو فیلیر نداشتم که مثلا یا فیل شدیم ولی خیلی سخت میشه بازی، واقعا میری لول بعدی سخت میشه. داشتم فکر می‌کردم که آیا همه باید انترپرنور یا فاوندر مثلا باشن؟ حالا کده شاید مثال این دوتا موقعیت خوبی نباشن، ولی آیا از این جمله‌ای که این بعد برای همه خوبه به نظرت برای همه ست میکنه؟ ببین به این دوتا بحثه. یکی این که آقا همه باید این بشن، یکی این که بحث اینه که آیا همه باید بتونن راحت این بشن. اینا دوتا با هم خیلی فرق داره. یا تجربهش بکن بعد مثلا میخوای ساز بزنی پیانو رو بزن گیتار رو بزن بعد انتخاب کن. آره میدونی یعنی در دسترس همه اون بهترین حالته باشه. یعنی من اتفاقا داشتم رانندگی میکردم، یه بنده خدای از دوستایی که تازه اونم از استرالیا اومده آمریکا، اونم دو سه تا استارتاپ داشته این ورام و اینا، زنگ زد و داشتیم تلفنی حرف میزدیم. بعد گفت آره این یارو چت جی پی فلانه رو دیدی آقا این خیلی خفنه فلان اینا. بعد خیلی خوشحال شده بود راجع به این قضیه، میگفت که آقا این خیلی شغل ها رو در آینده ای آی میذاره کنار. گفتم خب آره اینو که میدونم. گفت نه اصلا با این الان خیلی مسلم تره و اصلا دکتر فردا نیست و فلان و همه اینا. خب گفتم که آره خب درسته که خیلی از مثلا حالا شغل ها ممکنه برن کنار، ولی یه سری مهارته که به نظر من تو آدما میمونه و بازی آینده دنیا بازی مهارت هاست و این مهارت ها چیزایی که به نظر من باید در دسترس عموم قرار داده بشه. و یکی از تئوریایی که من دارم، یعنی خب من هیته استارتاپم ادتک دیگه، خب educational technologies،
3-4 سالم توش بودم، کلی هم تحقیق کردم، اینو دیدم اونو دیدم، همه رو دیدم. کلا به نظر من سیستم دانشگاه ور میافته و ایژوکیشن به این فرمتی که ما داریم کلا ور میافته. یکی از پروف آف کانسپت هایی هم که داره بوت کمپان، یعنی توی سیلیکون ولی از 2013 تا 2018 دیدن که حالا یکی از چیزایی که من تو پیچ شکم دارم اینه که آقا اکسپتنس، نرخ پذیرش کسایی که رفتن بوت کمپ در مقایسه با کسایی که 4 سال رفتن دانشگاه از 30% رسیده به 70%. بعد هرچی میره جلوتر حتی خیلی از هایرینگ منیجرها میگن که آقا ما بوت کمپیا رو ترجیح میدیم به کسایی که سی اس گردن، این 4 سال رفتن دانشگاه، چون کسایی که خودشون یاد گرفتن، سختیاش هم چشیدن، اینجوری نبوده که صبح برن یه جا بشینن یکی با قیف بریزه تو دهنشون. و به نظر من کلن ایژوکیشن متحول میشه، دنیا میشه دنیای مهارت. و حالا تو این دنیای مهارت چی خوبه؟ این که یه سری آدما گیور باشن به همه، یه سری آدما از اونور داستانم اینا رسپتورهای خوبی باشن، پذیرنده های خوبی باشن. یعنی طرف بتونه تحمل کنه که آقا مثلا پای پادکست شما بشینه، اگرم که انگلیسی حرف زدی یارو بتونه اصطلاحاً پاسن تنگی داشته باشه، بتونه بشینه و اگه یه سری چیزا هم ناملایمتی داره مثلا کلمات انگلیسی یا مثلا برای خود من این که سوئیلی زیاد حرف میزنه بتونه اینا رو تحمل کنه تا اون جوهره رو بگیره. این به نظر من چیز مهمیه. و کاملا باهات موافقم که ایژوکیشن کاملا عوض خواهد شد در رابطه با اینکه مثلا چیزایی مثل جی پی تی، اتفاقا این بحثش هم چند بار باز شد، ولی من احساس میکنم که مثلا میگه تیم مارکتینگ رو ریپلیس میکنه یا کپی رایتر رو ریپلیس میکنه. من فکر آخه کپی رایتر رو برای یکی باید بره با جی پی تی کار کنه دیگه، میشه همون یارو مارکتر است که باید بره با جی پی تی کار کنه، نه که کار یارو. نظرش اینه که تیم 10 نفره میشه 2 نفر و خیلی آره این که اصلا از نکات تکنولوژی. من الان لندینگ پیج همین بسمو.com و جی پی تی برام ریفاین کرد. بهترم نوشت، یعنی از تیم مارکتینگ بهتر نوشت. آخرام اینجوری بودم که بچه‌ها ولی اونا باید بتونن خودشون تیم مارکتینگ این پادکست رو گوش میکنه. نه ایرانی نیست. فارسی میرم زیرنویس میذارم براش. من که کاری که توی توییتر میکنم که ویدیوهای خوب زیرنویس میذارم انگلیسی، اینم میرم زیرنویس انگلیسی میذارم پست میکنم براش. نه اتفاقا خیلی فکر کنم کارم راحت تر بود. اتفاقا ما بچهای ایرانی که پادکست منو گوش میکنن یه مقداری راحت تر کار میکنیم به خاطر اینکه هم نظرن. یعنی اتفاقا شاید من اتفاقا راستش بخوای مثلا تو دنیای ریموت و وقتی کمپانی بزرگ دیگه نمیتونی مثلا با همه صحبت کنی، کمپانی خودمون نمیاد، حالا من ریموت ولی آره که همه با هم این فرصت آشنایی رو ندارن، اتفاقا خودم بود همه میتونستن نگاه کنن و بیشتر آشنا. من خودم بود تو کمپانی کار میکردم که سی ای اوش پادکستش بتونن با طرز تفکر سی ای او آشنا بشن. میدونی و اینا مدل هایی که دارم یاد میگیرم و من اتفاقا میخوام شروع کنم با سیاوش اینترنال، یعنی به جای که بریم برای اینترنال با هم دیگه صحبت کنیم و بعد ویدیو رو بدیم به این 60 نفر که تو کمپانی گوش کنن سر تایم خودشون، چون ریموت سخته آل هندز بذاری همه بیان. اصلا آل هندز چه فرمت احمقانه ایه، میدونی آل هندز خیلی احمقانه. 2 نفر بیان بشینن با هم صحبت کنن بفهمیم برنامه‌مون چیه برای سال آینده. میدونی و من دارم این بازی عوض شده، کلا بازی عوض شده فرمت ها عوض شده بعدش هم، ولی یه سری چیزا هنوز for the love of the game، یعنی اونایی که for the love of the game این کارو میکنن برنده میشن. یعنی استیو جابز اپل رو for the love of the game برنده کرد، مسی for the love of football داره بازی میکنه آرژانتینو برنده کرد. این همون چیزی که گفتم من و تو شباهتمون اینه که جفتمون مسیری که داریم میریم خودمون مسیر لذت میبریم، واسه همین تو مسیر موندیم. یعنی مثلا من اینجوری نیستم که بگم باید برم مثلا حتما فلان کاری، تو مثلا تو اینجوری نیستی که بگه ای بابا الان هزار تا بدبختی دارم بعد برم پادکست دوباره بسازم. این که نه آقا خب حال میکنم. و یکی از زیبایی‌های زندگی الان همینه، اینه که آدما میتونن اسباب بازی خودشون داشته باشن. آفرین. آره اصلا کلمه بازی و اسباب بازی این دوتا کیورد منه. داریم بازی میکنیم، برام دنبال اسباب بازیامم. اسباب بازی خودتو پیدا میکنی، بعد هم تیمیاتو پیدا میکنی، بعد حالشو میبری دیگه. بهترین چیز اینه که تو حالشو ببری و بتونی به بقیه هم حالشو برسونی. یعنی این میشه ایدئال. یه مثالی که من دارم راجع به من چون کمپانی 5 سال بودم، من اولین باری که اومدم اینجا اصلا یکی از کابوسام بود که کارمند بشم. به عنوان یک کسی که حالا تو ایران چه میدونم تو اپ اوپن سورس زده، المپیادی بوده، برنامه‌نویس بوده فلان، اینا که آقا زندگی 9 to 5 کارمندی اصلا برام کابوس بود. ولی خیلی بهم خوش گذشت که 5 سال موندم و بعدش به هر کی که میومد، حالا مصاحبه بود به کسی بود چیزی بود، میگفتم که آقا من اینجا کارمند نیستم، من خیلی خوشبختم که یه جایی رو پیدا کردم که من کاری که دوست دارم رو میکنم، یه سری آدمم خیلی سخاوتمندن و پول اجاره خونه منو میدن و این داره خیلی خوب کار میکنه. و این به نظرم ایدئال هر محیط کاریه که تو بتونی داشته باشی. ازش محیط کاری میخواد باشه، چه
حالا این فعالیت‌های جانبی و ساید، حالا واسه من بیشتر توییتر و حالا داکیومنت و فلان و ایناست، واسه تو الان پادکسته. یه چیزی که تو داری حالشو میکنی و حالشو میبری و به بقیه هم خیرشو میرسونه و یه وین وین به تمام معناست. آره. و واسه هم میگم مثلا من اگه بتونم ریکوردینگ های داخل مثلا میتینگ های استندآپ مثلا گوگل رو ببینم که نمیام بگم چرا اینجوری حرف میزنی دیگه، فقط گوش میکنم. ام all ears دیگه، میدونی. حالا من نمیگم فیدبک ندادم بده، من میگم دارم گوش میکنم، دارم سیگنالا رو میگیرم، به روش خودم دارم سعی میکنم اپلای کنم. بچم یکم میزنم اینور ببینم چی میشه، یکم میزنم اونور ببینم چی میشه. و میگم از هر اینفورمیشنی استفاده میکنم برای بهتر شدن. حالا ما 1 ساعت و ربع الان داریم با هم صحبت میکنیم. من هنوز نفهمیدم تو الان داری چی کار میکنیم؟ الان تو چه شرکتی کار میکنی؟ آفرین، خیلی سوال خوبی پرسیدی. من یکم از خودم بیشتر بگم. آره از چقدر عقب بگم؟ از اونجا میگم. ببین من تو از این قدیمیایی که فکر کنم بی بی اس و اینا هم بودی یه ذره جلوتر ولی برنامه‌نویسی با کومودور 60 یاد گرفتم. یکی از افتخاراتم. و اولین خط کدی هم که نوشتم یادم اون موقع اصلا هیچ رفرنس و هیچی نبود. یک کتابی بود با مزه این داستان رو میگم. یک کتابی بود 100 برنامه برای کومودور 64. خب بعد کومودور زبونش GWAC بود، بعد خطاش شماره خط داره، نمیدونم میدونی یا نه. خب یعنی مثلا خط 100 بعد گو تو خط 200 مثلا اینقدر چیزه. بعد من این کتابه اصلا هیچی نمی‌فهمیدم این دستورات یعنی چی و چه جوری کار می‌کنین. بعد مثلا هر 2 صفحه‌اش فارسی هم ترجمه شده ولی خب کد بود دیگه. بعد هر 2 صفحه‌اش مثلا این برنامه داره، این برنامه مثلا پیانو، این برنامه مثلا یکی بپره قارچ بخوره هویج بخوره فلان اینا. بعد من یه صفحه اینو می‌نوشتم قشنگ در حد تایپیست. خب بعد میگفتم خب این الان نصفش من نوشتم، نصفش باید کار بکنه. بعد می‌زدم که کامپایل شه، بعد کار نمی‌کرد. خب بهتر بیس گوتو بود به صفحه دومی که من تایپ نکرده بودم دیگه. بعد با خودم میگفتم که ایول آخه چون فهمیدم این برنامه کار نمیکنه، مثلا 2 ساعت وقتمو هدر ندادم، 1 ساعت وقتمو هدر دادم. و همین در حد تایپیست بودن سعی می‌کردم که کارمو پیش ببرم. خلاص تاریخچه برنامه‌نویسی من از اونجا میاد. بعدش دبستان دولتی بودم، راهنمای دبستان رفتم تیزهوشان. خیلی بچه درسخونی بودم، تیزهوشان شاگرد اول شدم. خیلی مثلا بچه خرخون بودم به زعم خودم، المپیاد و فلان. و تو دبیرستان افتادم تو خط المپیاد کامپیوتر که بهت گفتم حالا دومی نقره شد، طلا شد، جهانی شد فلان اینا. بعد دیگه تو این برنامه المپیاد موندم. بعد توی دانشگاه من بدون کنکورم رفتم شریف و سربازی کنکور معاف شدم و خیلی تو این برنامه المپیاد و اینا بودم. بعد ادامه المپیاد تو دانشگاه میشه مسابقات ACM، نمیدونم شنیدی یا نه، ACM ICPC، مسابقات برنامه‌نویسی دانشجویی. بعد اونم دوباره مثلا 100 تا دانشگاه برتر دنیا میرن مسابقات جهانی. اونم 2 بار من رفتم، سال 4 و 5 لیسانس، آره که میشه 2009 و 2010. بعد اینجوری بود که آره اگر که بری جهانی، گوگل مثلا با اون آدمایی که با اون 300 نفر تو کل دنیا اومدن مسابقات برنامه‌نویسی جهانی دانشجویی مثلا باش مصاحبه میکنه، مصاحبه کاری. و خب مثلا اون موقع آرزوی من بود. چرا؟ چون که من درس که نمیخوندم، ریاضی فیزیک اینا پیش دانشگاهی که نرفتم، علاقه هم نداشتم و کلا الان که نگاه میکنم میبینم سیستم آموزش ایران افتضاحه. خب من شریفم بودم تازه، خیلی خیر سرم و با معدل داغون هیچ علاقه‌ای هم به درس و اپلای اینا نداشتم. این اصلا موقعی که اپلای کردم خیلی جالب بود، فصل اپلای بود و بچهای دانشگاه همین نشستن اینا. بعد گفتن که آره خب اس او پی باید بنویسیم. بعد من هیچ پی نداشتم که اسشو بنویسم برای اپلای، هیچ پرپسی نداشتم. ما استیتمنت بنویسم راجع به این. من درس خوندن لذت نمیبرم که بخوام برم. خلاصه امیدم به همون اون قضیه گوگل و فلان این بسار بهمان و این چیزا بود. گوگل خلاصه آره 2 بار رفتم جهانی و یه ذره باب صحبت باز شد. از اونم تو ایران لیسانس تموم شده بود و من کاری نداشتم. بچه‌ها گفتن خب آقا بریم کنکور ارشد. اون موقع من یک کتاب چیز نوشته بودم در همین زمینه الگوریتم و دیتا استراکچر اینا که مثلا رفرنس کنکور ارشد بود. بعد این کتابم خیلی باله و یکی تو توییتر به من گفتش که این کتابه. گفتم کتاب در فلان زمینه چیه؟ گفت فلان کتابه. گفتم آقا دمت گرم. بعد مثلا 2 هفته بعد گفتم که آره چند پیش یکی کتاب به معرفی کرد و گفت خیلی کتاب خوبی، من بروش نیاوردم که مثلا مؤلفش منم. ولی آره کنکور ارشد خب مثلا من چون کتاب برای بیشتر از این الگوریتم دیتا استراکچر نوشته بودم، مثلا یه سری سوالش از کتاب من اومده بود
چون که اون کوآثر من هم مؤلف من طراح سالهای کنکور ارشد بود. خلاصه همین رفتم ارشد و هم شریف و اینا، ولی همچنان دلم این بود که آقا من میخوام کار کنم و فرصت همین گوگل و فیسبوک و اینا بود. خلاصه 2010 گوگل سر همون قضیه AC من سال اول فوق بودم تو ایران، به من گفتش که آقا ما یه پوزیشن داریم تو ایرواین آمریکا، ولی خب چون ویزا اینا سخته تو بیا برو مثلا زوریخ اونجا اینترویو کن آن سایت، ولی تلفنی اینا رو همه رو میکردم موقع اسکایپ و اینا. بعد دیگه من رفتم زوریخ و اولین تجربه مصاحبه حضوری من بود. سعی کردم با مزه بازی هم در بیارم. یکی اومد تو اتاق گفت که کش چیست. واقعا یارم خیلی خوش بود مثلا. بعد منم اومدم مثلا با مزه ها گفتی پول نقد. آره گفتم مثلا شما میری غذا میخوری کش میدی. بعد یارو یه نگاه عاقلا در اسکلی کرد، اون نگاه هنوز داره تو مثلا یا نفهمید که من در مزه میزه، چون دیدی که وقتی باید کالچر ایرانی وقتی تو یه سری چیزا رو میگی خیلی موقع لند نمیشه، اصلا نمیشه. اصلا منم انقدر مشکل داشتم که تیکایی که به فارسی رو تو زنم انگلیسی دیگه انقدر بی‌نمک میشه. به بدترین نمیدونی واسه من چه بودی. با توی میتینگ من گفتم که آره let's eat the frog. خب گفتم خدای این که واسه اون چه میدونم براین تریسی کیه واسه اونه دیگه. بعد یهودیم واسه 15 نفر تو میتینگ من نگاه کردم. بعد منیجرم گفت باز دوباره توی ضرب المثل ایرانی ترجمه کردی. گفتم آقا به والله قسم این کتاب خودتونه. خلاص مثل که خیلی رایج نیست این چیزا. آره خلاصه اون اینترویو رو رفتم و آره دیدم کش رو من گفتم اینا. خلاصه خوب نشد 2010. بعد برگشتم اینا. حالا یه اتفاقی بامزه افتاد. اولین بار بود میرفتم اروپا رو واسه خودم میگشتم. بعد برگشتم ایران و فیسبوک این بار ریچارد کرد. بعد با فیسبوک گفت که آقا آن سایت بیا آمریکا و اون موقع ویزا گرفتن خودش کلی دنگ و فنگ بود و فلان و اینا. و خلاصه آقا ما اومدیم اینجا و فیسبوک هم دوباره نشد. کالچرال دیفرنس فکر کنم که از دلایلش بود، چون من مصاحبه آن سایت اینجا رو دوباره میخوام بهت بگم این کالچر چقدر مهمه و چرا من اون تجربیاتم می‌نویسم. پا شدم از ایران اومدم آمریکا و روز اول مصاحبه آن سایت اینا مثلا یه 15 نفر آدم تقریبا نیوگراد رو با هم می‌خواستن مصاحبه کنن. فقط من مثلا با کت شلوار و کراوات صورتی، بعد ملت اینجا شلق با فلیپ فلاپ و شلوار کفران و اینا. من گفتم آقا این یارو خیلی جدی گرفته. ولی خلاص فیسبوک هم نشد و گشتم و دوباره اینترویو فلان بیساری اینا. خلاص دوباره گوگل یه سال بعدش شد و من از 2012 رفتم گوگل. ببینم من فقط به خاطر خوب بفهمم، تو از ایران اولین بار شروع کردی با اینا مصاحبه کردن و ایمیل زدن، بعد از اینا که جاب آفر گرفتی برای آن سایت خودت رسوندی اینجا؟ نه بذار من اونورش رو بگم. ببین مثاله هست که مثلا یارو میاد تعریف میکنه عمه میگه من برادرزم از آمریکا براش دعوتنامه فرستادن، بعد همه ما میخندیم که حاجی با ولمون کن. خب مثلا یکی از توییتایی که زدم از 500 تا فالوور رسیدم به 3000 تا فالوور همین بود. یه بنده خدای است علی شریفی، یه استاد دانشگاه تو ایران، نمیدونم اسمش چیه، اون مثلا یه همچین چیزی زد و همه اومدن مسخره کردن. من گفتم آقا یه قسمت‌هایش درسته. خلاص مفصلی رشتو نوشتم توضیح دادم که آقا این فرآیند این که کی دعوتنامه میدن، مصاحبه چیه، آن سایتش چیه، بین ایران و آمریکا چه جوریه، قشنگ مفصل توضیح دادم و خوب بود، چون یه سری داشتن واقعا فوش میدادن به اون بنده خدا. برای من ولی خلاصه اینو میخوام بگم، برای من اون عمه خانومه جزء اون مثلا 0.1% که واقعا اینجوری بود، یعنی به خاطر اون ACM ICPCه که کلا مثلا توی مثلا من موقعی که رفتم جهانی المپیک کامپیوتر سالی 4 نفر از ایران میرن، یا توی ACM مثلا سالی 3 نفر از ایران میرن. و تو اون خب مثلا گوگل میاد میگه که آقا اینا مثلا کل مثلا شاخه‌های برنامه‌نویسی مثلا دانشگاهی ان، خب ما بیایم این 200 نفر یه ایمیلی بهشون بزنیم. خلاصه اولین ایمیل هم فیسبوک هم گوگل از اونا اومد، ولی خب این اصلا رایج نیست اصلا. و دارم میگم من برای چی اومد، مثلا سال قبلی هم همینجور بود، یعنی اون 3-4 نفر اولی که میشن و از اون ور ریچارد میکنن. ولی من تلفنیا رو انجام دادم و خوب پیش رفت، چون دوباره مثلا چی بود، همش الگوریتم دیتا استراکچر. واقعا من یک کتاب راجع به این نوشتم، مثلا 20 سال المپیاد دارم همین کارا رو میکنم، مثلا داینامیک پروگرامینگ و فلان مثلا این حرفو بپرس. و بعد گفتن که خیلی خوب برای آن سایت پاشو بیا، که بعد اون اومدنه ویزا گرفتن دهنی از من صاف کرد که
مثلا من فوریه 2011 قرار بود بیام اینجا با فیسبوک مسابقه کنم، سپتامبر تونستم بیام. راجع چه سالی صحبت می‌کنی؟ گفتی 2003 یا 2011. اون موقع فیسبوک تو چه استیجی بود؟ آها ببین من موقعی که اومدم فیسبوک نشد، خب بعد اینجا بهم آفیسر سر فرودگاه 3 ماه ویزا داد، چون من موقع پدرم اینجا بود ولی جدا از من بود مثلا پرسشون. بعد گفت کجا میری؟ گفتم پیش پدرم. بعد گفت خب باشه بیا 3 ماه. بعد من ماشین فرودگاه امام پارک کرده بودم، فکر کنم فقط قراره یه هفته برم و بیام. ماشینم 3 ماه فرودگاه امام مونده، برگشتم مثلا باتریش خوابیده بود، خیلی وضعیت. ولی تو اون 3 ماه فیسبوک گفت نه من شروع کردم به شرکت دیگه مسابقه کردم. یکی از شرکتی که باش مسابقه کردم واتساپ بود و واتساپ اون موقع 11 نفر بود و من با براین اکتن فکر کنم تو همون تعدادم اکور شدن، زیادتر نشدن. اینستاگرام کوچیک بود، ببخشید اینستاگرام کوچیک بود. اینستاگرام و واتساپ بزرگ شد. ولی من با براین اکتن ناهار رفتم ببین که مثلا یارو نت ورثش $2 billion or something like that. دوباره کالچرال میخواستم بهش حلیم رو توضیح بدم تو ناهاره، بعد میخواستم بگم آرد، بعد آردو خب من کلاس زبان که نرفته بودم بهش خوندنی بود نه، بهش میگفتم که فلور همه اینا و یار نمیفهمید. میخواستم بگم آقا مثلا آرد چی میشه. حالا خلاصه از این داستان خیلی زیاد دارم. یعنی من یه موقعی میخوام یکی از پلنام اینه که اگه استندآپ کمدین شم همین سوتیایی که در زمینه انگلیسی تو آمریکا دادم و همه رو بگم خیلی خنده داره. یعنی 2012 من رفتم گوگل، خلاصه راند دوم شد و بعد گوگل دوباره اینترویو کردم گرفت و H1B فلان و اینا سر اکسپورت لایسنس که فکر کنم میدونی چیه. تو توضیح بده. چیزه یه سری شرکت‌های آمریکایی برای اینکه یک نفر رو که سیتیزنشیپی ایران و اون 7 کشور عزیز رو داره هایر کنن، استخدام کنن، در واقع معادل اینه که دارن تکنولوژیشون رو اکسپورت میکنن به اون کشورها و برای همین باید از وزارت نمیدونم کار و خزانه داری و فلان و بیسار اینا یه داکیومنتی علاوه بر ویزای کار بخوان که اون معمولاً اپروو میشد اون سالا. و من خب میگم نه ایران سربازی رفتم نه کار دولتی کردم نه چیزی، ولی واسه من بعد 3 ماه ریجکت شد، بعد خیلی کمترت و خلاصه من کار گوگل هم پرید و به گوگل گفتم خب حالا این ریجکت شده، چون من قرار مثلا برم تو تیم الگوریتم جیمیل فلان و بیسار اینا، گفتم حالا این تیم مثلا شاید اطلاعات حساسی داره، من میشه برم مثلا چه من گوگل بوکس، گوگل آبدارچی، یه تیم دور همی که فقط اینجا بمونم و اینا گفتن نه. خلاصه من کار آرزوهامو بعد از 2-3 ماه از دست دادم بدون که تقصیر من باشه. هیچ کس هم هیچ توضیحی نداد. شروع کردی؟ نکتهش این بود که اچ آر سوتی داد و من شروع کردم. بعد الانا ولی خب چون این خیلی باب شده شرکت‌ها اصلا یا نمیذارن شروع کنی یا اصلا از اول استخدام نمیکنن. یا مثلا طرف آمازون من شنیدم میگه که ایرانی مثلا هایر نمیکنیم سر اکسپورت. ما هم از این داستان زیاد داشت با بچه ایرانی خیلی. آره و خلاصه من جاب گوگل از دست دادم، رو H1B هم بودم و در به در دنبال کار و اینا. خلاصه رفتم یه استارتاپی و گفتم میام اون استارتاپ چیز که مثلا یه مدت میمونم، استارتاپ کوچولویی بود تا اینکه حداقل ویزامو ترانسفر کنم برام بگم حالا یه شرکت درست پیدا کنم که اون استارتاپ خیلی خوب بود و 5 سال اونجا موندم. بعد رفتم یه استارتاپ دیگه 1 سال اونجا موندم. بعد از 2019 3 سال و نیم روی استارتاپ خودم کار کردم. آره خیلی چیزا یاد گرفتم. خب خیلی هم فرصت زیادیه اون و سلف فاندد هم بود. یعنی از جیب میخوردم. خیلی هم راضی بودم چون مثلا 7 سال پولامو جمع کرده بودم که 3 سال از جیب بخورم و زندگی کنم. تو سان فرانسیسکو هم هزینه زندگی واقعا بالا. و از میگم سر این 2-3 ماه اخیر دیدم که یعنی استارتاپ کارش تموم شد، کدش تموم شد، 150,000 خط تایپ اسکریپت و پروداکت و بعد خیلی هم چیزا یاد گرفتم. یعنی از بک و که از AWS و نمیدونم داکر و ECS و فلان و نتورک و همه اینا تا فرانتش که مثلا پیکسلای اندروید و با گوگل پلی چونه بزن و فلان و بعد بحثای لیگالش 2 تا پتنت ثبت کنه، نمیدونم خود شرکت رو ثبت کنه، آقا اینو بیار اونو ببر فلان، همه این کاراشم انجام. خیلی چیزا یاد گرفتم و همین الان اگه 3 ماه پیش بهم میگفتی چیه، میگفت اصلا
من اینو توی توییتر زدم اپریل که آقا من میخوام یه چیزی رو لانچ کنم، مثلا کسی اگه میخواد، چون نظرم بود که بچه ایران هم دوست دارن هم میتونن بتا یوزرهای خوبی باشن. گفتم که خب اگه کسی میخواد بگه، من مثلا به عنوان بتا میدم تو ایران تست بشه. ولی خب توی همین قضایای اخیر و 3-4 ماه اخیر دیدم که من منتالی یه ذره I'm not there yet. حالا صحبت‌های دیگه هم کردم که حالا مثلا چه می‌دونم تو این استیج بعد 3 سال کوفاندر بگیرم یا مثلا چه می‌دونم پول ریز کنم فلان اینا، ولی ترجیح دادم که یه چیز دیگر رو امتحان کنم. خلاص الان اون استارتاپ آن هولد داره کار میکنه، مثلا آن اوریج ویکند روش کار میکنم، ولی رفتم یه استارتاپ دیگه‌ای که خیلی موفقه، الان سری دی شو ریز کرده 3.2 بیلیون دلار والویشنه و اونجا به عنوان یه پرینسیپال انجینیر روز اونجا. This is where I'm at. پس تو تجربت اینطوری شروع شد که از ایران اپلای کردی برای این کمپانی‌های گنده؟ من اپلای نکردم ولی آره. اونا درخواست بودن. خب چجوری پیدا می‌کردن؟ این لید کجا پابلیک بود اسمتون؟ نه ولی اسمتون کجا پابلیکه؟ یعنی اینا رو آقا الان سرچ کنی ببین مثلا هم آی او کی از طرف اون کمپانی ولدر سرچ میکنه؟ این ریکروتراشون دارن سورسر دیگه. سورسر میگه آقا ای سی مای سی پی سی کلا 100 تا تیم برتر دنیا از هر قاره مثلا 10 تا تیم 3 نفره. اوکی، پس یه دیتابیسی هست که اونجا پابلیکلی میتونن اینا برن براوز کنن و از اونجا انتخاب میکنن. آره اصلا هر سال هست و اینا. بعد تیم ما هم مثلا یه سال فکر کنم 13 هم شد مثلا تو اون 100 نفر و اینا. خب و کلا دیفالت اصلا یه سری ریکروتر میفرستن تو ایونت، چون ایونت هر سال یه کشور دیگه. مثلا من یه سالش استکهلم بود، یه سالش هاربین چین بود. یعنی منظورم اینه که باید شما اونجا برید یعنی اینا به همه ریچ اوت میکنن که اون تو یا نه تو مثلا رفتی گفتی من اویلیبلم برای اینکه به من ریچ اوت بکنی؟ نه به همه ریچ اوت میکنن دیگه. نگفتی مثلا اگه نخوای ریچ اوت کنن اپت اوت نمیتونی بکنی؟ اپت نیست، یارو ایمیل میزنه. خب همه آرزوشونه دیگه، چون همه از همه جای دنیا میان دیگه. خب پس فیسبوک نشد، گوگل نشد، بعد گوگل شد. ولی هر یه سال میتونی مثلا یعنی تمدید میشه. خب یکم من اتفاقا چیزی که خود منم برام خیلی اینترستینگه، آره به خصوص که حالا تو شاید داری میگی مثلا تجربه حالا استارتاپ هم داشتی، واقعا متفاوته چه خبره؟ یا نه باز اونجا هم به تیم‌های کوچیک‌تر تقسیم شده دوباره شبیه استارتاپه؟ چی رو با چی داری مقایسه می‌کنی؟ کمپانی بزرگو. تجربه تو کمپانی بزرگ. آره خیلی فرق. من استارتاپ تو استیج خیلی مختلفی بودم. خب اون استارتاپی که میگم 5 سال بودم تازه من سافت انجینیر هایر شدم، بعد منیجر شدم و دیرکتور شدم. مثلا اون استارتاپ دیگه‌ای که رفتم مثلا استاف انجینیر بودم، ولی مثلا تو هایرینگ هم خیلی دخیل بودم. مثلا من کلا تا حالا فکر کنم بالای 2000 تا رزومه رو دیدم، بالای 200 تا 300 تا مصاحبه تلفنی یعنی تصویری و حضوری کردم. 10 نفر هایر کردم، چندین نفر فایر کردم. تجربه جالبیه، خیلی چیزا دیدم. و الانم مثلا من توی این کمپانی جدیده مثلا به منیجرم گفتم که من همه اینا رو یه دور دیدم، مثلا کدوم اینا رو میخوای که برات بزنم. من مثلا خیلی دارم رو هایرینگشون کار میکنم، مثلا بهشون میگم آقا این هایرینگتون رو ریفورم کنید، مثلا خیلی چه مدل تیم‌ها اینجوری بهتر اونجوری بهتر. جواب سوالت اینه که استارتاپ بهتره یا بی کمپانی؟ نه سوالم اینطوریه که واقعا پروسسشون چقدر فرق داره. خیلی با برنامه‌ن، خیلی همه چی پروسس شده. ببین با برنامه نیست. بذار خیلی بحث خوبی داری می‌کنی، چون مثلا من یکی از بچهای تیم توی همین کمپانی که الان یه ماه نیم رفتم، این 5 سال فیسبوک بوده. خب بعد کلا تو وقتی می بی کمپانی، خب قشنگ اصطلاحی که من به کار میبرم کاگ این د ماشینه، یعنی میشه چرخ دنده توی یه ماشین خیلی عظیم. مثلا فرض کن میخوام بوئینگ بسازن، میگن که آقا تو برو مثلا چه میدونم پیچ زیر صندلی 37 دی رو مثلا اون رو پشت بالشیشو بذار. دقیقاً در همین حده. و خیلی موقع تو چیزی که بهش اکسپوز میشی دقیقاً در همین حده. خب و آره تو مثلا برترین پشتی صندلی سازهای صندلی 37 دی مثلا رقابت میکنی و حالا جز تکنولوژی هول میدی جلو، ولی در عمل معمولا چیزی که نگاه میکنه همینه. یعنی مثلا تو یاد نمیگیری که خب من میخوام یه سافر شیپ کنم، الان من چیکار کنم؟ میخوام سی آی سی دی بزنم، من چیکار کنم؟ میخوام مثلا چه میدونم کلاود هاست کنم، من چیکار کنم؟ همه اینا یه عالمه تیم داره که کلی ابزار خوشگل و اینا رو میذارن جلوت. ولی خب بی کمپانی یه ذره سکیوریتی داره، میشه راحت توش رستن وست کرد. یعنی میری اون تو میشینی و بعد پول خوبم میاد و لولات هم میره بالا. طبقه بالا. آفرین. دیگه داشت رستن وست میکرد.
و ببین توی خود بچه ایرانی سیلیکون ولی هم این خیلی زیاد رایجه. یعنی مثلا یار میره گوگل 5 سال گوگل میمونه، بعد یه آفر از فیسبوک میگیره، بعد کافی آفرای اینا رو بندازی به جون هم دیگه، یا مثلا آفر 2 برابر میشه، بعد میری بالا و پول خوب میگیری و بعد یارو اینجا خونه میگیره، 2 تا خونه میگیره، 3 تا خونه میگیره اینا و هی لولش هم میره بالا دیگه. خلاص زندگی کورپوریتی این شکلیه. البته حالا من دیروز داشتم یه سری آپدیت اخبارا رو میخوندم، مثل این روزها دیگه به پایان رسید. یعنی کلا داشتم اخبارایی که میخوندم اینطوری بود که فیسبوک کلی این سود لاندری، یعنی هم اون 11000 نفر که لیاف کرد به کنار، اصلا کلا داره $200 اوبر و لیفت رو داره برمیداره، تمام پرکا رو دارن برمیدارن، این سود لاندری رو دارن برمیدارن، رستوران ها و غذاها رو دارن برمیدارن، به خاطر اینکه هزینه ها رو دارن کم میکنن. اصلا کلا سافتور از سرویس دیگه دنیاش خیلی داره یه مقداری الان داره به مشکل میخوره، چون بیزنس ها دارن آدما رو لیاف میکنن. و ایلان ماسک هم وقتی توییتر رو خرید اولین کاری که کرد همه پرکا رو زد، اون $1000 بیمه ادیشنال رو حذف دارن میکنن. کانادا هم حالا به مراتب داره فالو میکنه. یعنی روزهای خوب مثل که به پایان رسید، روزهای پول به پاش به پایان رسیده. من خیلی تو مارکت هستم سوئل، خب 4-5 سال تو مارکتم، خیلی زیاد. خب بعد مخصوصا توی سکتور تک، خب من سهام شرکتی دارم که مثلا من $350 خریدم، الان $4. شرکتی که قبولش داشتم، خب یعنی اصلا کار میکردم با پروداکتشون و آره خیلی داره متحول میشه و متحول میشه فور گود. یعنی همه این تحولا رو من وقتی داروینی بهشون نگاه میکنم اینا لازمه. شرایط بد نشده، شرایط خیلی پف کرده بود، همه والویشن های بابل برست، آره والویشن های 100 برابری و پولای عجیب غریب، اصلا دخل و خرجا نمیخورد، این اعداد خیلی گنده بود. الان یه مقداری دارن به اصطلاح they're cutting the fat، دارن این چربیه رو دارن میگیرن، دارن یکم لاغر میکنن. آفرین. ببین قضیه همینا. ببین مثلا ما الان کمپانیمون اکتیولی داره هایر میکنه، چون توی یه سکتوریه که اصلا یه ذره ریسیشن پروفه. مثلا اون روز کاندیدیت آورده بودن از توییتر 5 سال سابقه کار، خب من اینجوری که ای ولدمش کنم، بعد رفتیم اینترویو دیدیم آقا یارو هیچی بارش نیست. خب قضیه اینه که این لیافایی که از بیرون میشنوی، یه خوبی که داره کلا لیاف اینه که هم گفتی کاتینگ دفت، مثلا میگه آقا من 20% شرکت لیاف کردیم، خب اون 20% اضافه شرکت رو که از نظر پرفورمنسی پایین ترینه رو میذارن کنار. واسه همین کلا لیاف یه چیز هلسیه. از نظر اخلاقی شاید خیلی بده، خب آقا یه سری آدم بیکار میشن، یه آدم زندگی‌هاشون به مخاطره میفته و هزار تا چیز دیگه، ولی از نگاه کثیف سرمایه‌داری بخوایم نگاه کنیم، برای سلامتی شرکت لیاف به نظرم خیلی چیز خوبیه. و این آدما رو من داشتم الان با همین رفیقم میگفتم خب بعد چی هایر کردم، مثلا چه جوری از فیلتر فیسبوک و توییتر رد شده. از اینه که اینترویو همیشه باگ داره، هم اینترویو باگ داره، هم آدم که وقتی میاد تو یارو طرف ممکن اولش پشنت باشه، خب ولی میاد تو ببین آقا اینجا بخور بخواب لازم خودتو بکش. اصلا بی کمپانی‌ها یکی از چیزایش که هست اینه که تو خودتو بکشی معمولا خیلی دیده نمیشه، انقدر رو تو سوار نیست که حالا تو خیلی کار کنی تو کار نکنی فشار روحی به تو بیاره. واسه همین خیلی ممکن دیمورالایز بشی، یعنی تو خودت احساس کنی که آقا حالا من خودم جر ندمم به جایی نمیرسه. بعد یه روز مثلا از اون 100% که داشتی خودت جر میدادی، یه روز به جای اینکه مثلا تا 10 شب بمونی تا 9 شب میمونی، یه روز میشه 8 شب، کم کم مثلا بعد 6 ماه میبینی من که دارم کار خودم میکنم، زندگیم هم دارم، آن سایت فلان کارم میکنم اینا. ولی من هیچ وقت نتونستم توی بیگ کمپانی برم. دلیلش هم اینه که من نمیتونم، من همیشه غیر ممکنه تو بری. آج من الان یه ساعت دارم حرف میزنم، اصلا غیر ممکنه تو بتونی تو بیگ کمپانی دوام بیاری. اصلا من آخه شخصیتیه. مایلستون بعدیم باید خیلی مشخص باشه، باید کنترلش دست خودم باشه. یعنی مثلا من حتی تو زندگی اصلا آقا برنامه بعدی چیه، کجا میخوایم بریم زندگی کنیم، کمپانی به کجا برسه. مثلا من به بچه‌ها که کار گرفتن مثلا باشه آقا برنامه بعدی برنامه چیه، داریم زندگی رو میکنیم، میگم خب قبول به زندگیشو داریم میکنیم، ولی مایلستون بعدی چیه؟ میدونی همینجوری میچرخیم فقط. اصلا بگو اصلا بهترین شرط بگو پولدار شدی و همین، ولی برنامه بعدی چیه؟ یه سوال می‌خواستم ازت بپرسم، تو به این جمله که گفتی باور داری یا فقط لفظش اومدی، نظام کثیف سرمایه‌داری؟ ببین جزء یک از چیزایی که باید کلاهای مختلفی بذارم، یعنی تو باید یه موقع این بازی رو بکنی، خب
مثلا اینجوری بگم یه سری آدما تو لولای پایین دونیت میکنن پولو، یه سری آدما ترجیح میدن اون پول رو نگه دارن، برن باش مثلا چه میدونم شرکت بزنن، سرمایه‌گذاری کنن، وقتی بزرگ شد بعد یه دونیت معنی داری بکنن. خب یه مایندست متفاوتی بین این دوتا هست. خب و تو برای این قضیه نظام سرمایه‌داری و کلا مدلی که اینجا داره زندگی می‌کنی لازمه که یه جاهایی بتونی اینا اصلا تفکیک کنی. خب مثلا یکی از چیزهای دیگه کانتروورشال این وسط این بود که آقا طرف من گفت آره من تا ایمیلام می‌نویسم با من لایف فریدم الان. من اینجوری بودم که خیلی خیلی نزدیکه به نظر من به سوالی که داری می‌پرسی، اینه که آقا زندگی شخصیت با اون مثلا ارزش‌های درونیت با زندگی کاریت مثلا چقدر باید همراستا باشه از نظر اعتقادی. خب من اینجوریم که اعتقاد 100% ندارم که بخوام برم بگم آقا این نظام سرمایه‌داری کثیفه پس من هیچ کاری نمی‌کنم. نه، میرم توش، بازیمم میکنم، پولمم در میارم، بعد میام سعی میکنم با اون پوله به خیلی اینور خدمت کنم. یعنی مثلا اون استارتاپی که من زدم گفتم anyone can code literally واقعا هدفم این نبود که این مثلا next billion dollar business بشه. دوست داشتم پولدار بشم، خب در حدی که زندگی خیلی خوبی داشته باشم، ولی نه اونقدری که مثلا آینده‌ام باش ببندم. واسه همین اصلا خیلی مسیر آن ارتدوکسی رو پیش گرفتم. یعنی مثلا هیچ کس نمیره آقا 3 سال بشینه تو خونه خودش از جیب بخوره استارتاپ بزنه. مثلا برای تو احتمالاً همین سال پیش اومده. به خاطر اینکه دوست داشتم اون پولی که از نظام کسری سرمایه‌داری در آوردم و ببینم میتونم خرج کنم توی چیزی که خیرش به همه دنیا میرسه. من چی میگم؟ یعنی حاضرم برم تو نظام کسری سرمایه‌داری زندگیمو بکنم به شرطی که بدونم که تاش قراره که با این پوله کاری کنم که زندگی آدم‌ها بهتر بشه. آره ولی یه بحثی هم وجود آخه این نظام کسب سرمایه‌داری که داری میگی باعث شده که الان من و تو تو این کشورها باشیم، میکروفون‌های های کوالیتی های اند عجیب غریبی که آرندی شده با یه اپلیکیشن پادکست که لوکال ریکورد میکنه و بعد بتونی آپلودش کنی رو یوتیوب و بعد همه راحت بتونن دیستریبیوت کنن، گوش بکنن به صورت مجانی. از چین اومده که کمونیسم ربطی به نظام کسب سرمایه‌داری نداره. چی از چین اومده؟ نه آرندی این تکنولوژی تو هیچ وقت نمی‌تونی آدم‌ها رو کنار هم جمع بکنی همین چیزی بسازن تو دنیای کمونیستی. هیچ وقت نمی‌تونی همین کاری امروز داشت میگفت که چین از نظر تکنولوژی چین کمونیست هست ولی مدلش کاملا سرمایه‌داریه. سرمایه‌داری به نفع یه سری آدم. قشنگ هایبریده. اتفاقا دیکتاتوری و آره اون کارو دارم میکنم. اتفاقا مدل کار میکنه. این مثلا دیکتاتوری که حال داره میگی لزوما چیز بدی نیست. It's all about این سری مدل داره. اگه دیکتاتوری خوب بود شرکتت هم یه سی او نداشت. آره درسته بورد اف دایرکتورز داری و اینا، ولی کلا نمیشه. کلا دنیای من خودم جمله دو تا آشپز میریزه بازی به همو خیلی قبول دارم. حالا کلمش دیکتاتوری نیست ولی منظور همونه. یعنی مثلا دیکتاتور بد واقعا، یعنی کلمه دیکتاتور بد و دیکتاتور خوب هم داریم. ولی کلا من به نظرم اینه که به نظرم مدلیه که خیلی کار کرده و یکم راجعش ادوکییت شدم، یکم نظرم عوض شد. یعنی نمیدونم شاید به پول چون داری ربطش می‌کنی، چون این آرگومنت هست مثلا آیا آقا مثلا یک کسی مثل ایلان ماسک مثلا بیا مثلا بگو 20 بیلیون داره، این 20 بیلیون بهتره دست همون ایلان ماسک باشه بره دوباره باش هم افزایی بکنه یا بریزه تو این بحث این که اصلا خیلی دارن روش کار میکنن مینیمم ویج و مثلا یا حتی استاندارد مینیمم و ریکوایرمنت رو همه پی بشن. این بحث هم هست و اتفاقا به نظر من ببین هیچ کمپانی مثلا اپل رو به مثال بزنیم نمیتونی اینقدر زمان و ریسورس بهش اختصاص بدی توی مدلی غیر مدل سرمایه داری که بتونه اصلا بره یه همچین چیزی آرندی کنه، خطا کنه، کار نکنه، مارکت کنه. ببین چیز افیشنتیه و کار میکنه و کاملا باید موافقم. یکی از دلایلی که سیلیکون ولی شده اینه که اون ریواردی که به آدما میدن یه ریوارد معناداریه که میشه چی؟ میشه پول، میشه همین نظام سرمایه‌داری دیگه. خب یعنی آدم دنبال یه چیزی هم پولم یه میدیوم دیگه. خب یعنی آقا تو اگه خود جر بدی خیلی پولدار میشی و این مسیر هست. خب
این آره این خیلی داره کار میکنه و حواسشون هم هست که این مسیر خدشه‌دار نشه. یعنی یارو اگه پولی داره، اگه اصلا که ما بین تفاوت سیلیکون ولی آمریکا با ایران همینه، اینه که اون مسیر هست. تو ایران تو ممکنه استارتاپ بزنی فکر کنی مسیر هست، پس فردا بیا ببین 1001 اتفاق از در دیوار افتاد، مثلا اپت فیلتر شد، یکی اومد خرید، خودت هزار بلا سر آوردن و هزار تا چیز دیگه، خود بهتر میدونی تو بودی تو این داستان. خب نظام سرمایه‌داری که تو بتونی گارانتی کنی که آقا این مسیر هست و میرسی تاش، به نظر من آره نظامی که داره خیلی کار میکنه. ولی از اون بذار بگم دو تا اکستریم داستان چیه. دو تا اکستریم داستان میشه جف بزوس و زنش. من اینا که نگاه میکنم اینا طلاق گرفتن، پولا یه قسمت خوبش نصف شد دیگه. بعد جف بزوس رو نگاه میکنم، یارو مثلا رفتی یاد خریده مثلا از این سر دنیا تا اون سر دنیا، آقا این پول چرا زدی به فلان جای فلان حیوان؟ خب بعد اصلا من زنش رو نگاه میکنم، آقا این پولای این بابا رو داره فله میده به یه سری از این چریتی ها که خیلی هاشون خوبه ولی خیلی هاشون تو مثلا نگاه میکنیم نه واقعا. خب به نظرم دو تا اکستریم داستان. اون چریتی که داشت به داستان تکس پیچوندن همه، آخه خیلی داره میده حاجی، خیلی داره خیلی هم پوله حاجی. یه ریسرچی شده بود میگم مثل که سقف پول ببین تو بالای 50 میلیون دلار فکر کنم، ولی فکر کنم گوگل هم بکنم سری میاد، هیچ کاری نمیتونی بکنی دیگه، ایتس ان اکسس 50. بعد اینا بیلیونرن، تو داری راجع 50 میلیون داریم حرف میزنیم. 50 میلیون دلار تو بوگاتی تو خریدی، 4 تا ماشین تو خریدی، خونه ها تو خریدی، خونه های 10 میلیون تو خریدی، نمیدونم همه کاراتو کردی دیگه، 50 نمیتونی بری بالاتر. خودتو بکشی هم مثل نمیشه 50 بری بالاتر. آره ولی خب میگم مدل این که مثلا بیا همین اینا رو بریزی زارت توی عالم چریتی، میگن نظر شخصی منه، مثلا احتمالاً خیلی هم میگن که وای نه چریتی خوبه، چریتی قدم داریم. آره 100%. اصلا حالا مدل چریتی هم میگم منیج شدنش هم خودش خیلی داستانی داره. آقا به احترام چند تا سوالی که تو توییتر گفته بودی ازمون پرسیده بودن و یه اتفاقی که من اخیراً یعنی خیلی خیلی هات شده، من نمیدونم تو ارتباط با ایران چطوریه. مثلا من داشتم با من خب دوستای صمیمیم همه ایرانن و باشون خیلی صحبت میکنم، از صبح که خواب پا میشیم تو واتساپ و اینا هم دارن چرت و پرت میگیم این داستانا. حالا یه چند تا اتفاق بود که دیگه خیلی شوخی غمناک بود. چند تا بحث هست، حالا دوست داشتم راجبشون یکم با هم دیگه بگو. بحث شاید هم حتی نه، فقط یه مقداری یه آرامشی به این زخمامون باشه راجبش حرف زدن. یکی این بود که یکی از بچه‌ها داشتم صحبت می‌کردم، گفتش که اوضاع چطوره، اینا تو کار، اونا هم تو کار بازارن و اینا. حالا لحن ما اینطوریه، مثلا یارو گفت آقا هرچی بیشتر ریفریز بکنم یا همونو بگم یه جوری بذار ما پسور جلو خانواده گذاشتیم اینا رو فوش نمیدونم رعایت حال تو رو میکنم نه رعایت حال خودم. آره مرسی دم دیگه واقعا. ولی آره مثلا اینجوری که آقا هرچی واقعا یعنی مضمون این بود که هرچی بیشتر داریم کار میکنیم و تو پاچه ملت میکنیم باز کم میاد میدونی. یا بچه‌ها اینطوری بودن که آقا مثلا واقعا دیگه داشتن میدم آقا وی پی ان دارن هی التماس آقا اینم وصل نمیشه اونم وصل نمیشه، یه کارت به کارت نمیتونیم بکنیم، اسکرین شات می‌خوایم بفرستیم اون بعد قطع کنه وصل بکنه. هوا رو من دارم مثلا نگاه میکنم آدما دارن توش میمیرن. بعد دیگه اصلا توی یه همچین دنیایی اصلا راجع به استارتاپ حرف زدن و راجع به اصلا راجع به این حرفایی که من و تو داریم میزنیم راجع به اج چیزه، راجع به اج خیلی طبقات بالاتر از هرم اصلا. آره بابا خیلی ما توی هرم اصلا توی بازی دیگه ایه و اصلا دیگه بچه‌ها اصلا توی ببین تمام امید و اینا همه بین رفته. و بعد اتفاقا داشتم توی پادکست آلین گوش میکردم که اصلا کلا بهش میگن the curse of resource، میدونی که اصلا کمپانیایی که توی منابع طبیعی خیلی ثروتمندن اصلا کشور دیگه اینوستمنت الان همه چی با پول میخواد حل بکنه، میدونی همه چی با پول حل میشه. the curse of natural resource. آره the curse of resource میگه. آره فکر کردم منظور the curse of human resource ولی آره natural resource. آره من اینو من اصلا پیروز توییت کردم گفتم آقا ایران اگه نفت نداشت
شاید اوضاعمون خیلی بهتر روی آنترپرنورشیپ اینوست میکرد، روی توریسم الان فقط دیگه با پول من داشت به چقدر این افیشنت من اینو حلش میکنم و هیچ جای دیگه فوکس هم نداشته. بعد یه بدبختی هم که داریم دیگه با حکومت دیسکانکتیم، یعنی این حرفایی که اونا تو میان تو توییتر و تو تلویزیون میزنن یا دیگه به ما نمیزنه، اون که میدونه تکلیفش با ما چیه دیگه. اون داره برای قشر آدمی که فقط دارن به خودش گوش میکنن، ما فکر میکنیم اونا مثلا اومدن توهین‌آمیز دارن با ما حرف میزنن، در صورتی که مثلا دیگه با ما رو از دست خیلی وقت داده، فقط داره برای اون قشر حرف میزنه. ولی الان یه اتفاقی که افتاده من واقعا دیگه دارم میبینم بچه‌ها دیگه میگن آقا دیگه بریدیم، دیگه بریدن نه به معنی مبارزه که داره قوی تر میشه دیگه، از لایفه دارن میبرن و این دهه 60 ها دیگه دارن وارد یه دوره‌ای میشن که دیگه خیلی، یعنی دیگه داره the fear of missing outشون داره میزنه بالا. هنوز نه ازدواج کردی، نه هنوز پول رو درآوردی، نه هنوز خیلی کارا رو نکردی، میدونی. حالا از اونجایی که من خودم دنیا رو بازی میبینم اینم میگم که خب اینم یه مرحلهشه، میدونی. و کلا تو قرار نیست خیلی نگران عمر تلف شده باشه، کلا قراره you only need to win once، فقط قراره یه بار برنده شی، هر موقع برنده شده باشی فقط 10 سال میخوای باش حال کنی، اصلا 5 سال میخواد باش حال بکنی، اصلا تو 80 سالگی هم if you win you have till 85 to enjoy. نمیخواد مثلا حالا خیلی هم نگران این تایم باشی، اینه حداقل من اینطوری بهش فکر میکنم. ولی تو برداشتت الان از این اوضاع ایران الان چیه؟ ببین من میگم قبل از این اتفاقا خیلی دوست داشتم که میگم در همین تجربه‌ای که دارم کمک کنم بیشتر در زمینه حالا استارتاپ، برنامه نویسی، چه میدونم مصاحبه، از این چیزا. خب ولی خب بعد از این جریانات و این انقلاب کلا چیز کردم دیگه، سویچ کردم روی این که چجوری میتونم کمک کنم. مثلا یک کاری که اولین توییت هم بود که آقا رفتم گشتم تا مقاله پزشکی پیدا کردم، ترجمه کردم که چه میدونم توی اگه گاز اشکا برخوردین چیکار کنین، قبلش چیا با خودتون ببرین، نمیدونم تیر خوردین چیکار کنین چیکار نکنین، یه سری از این نوشتم. ولی خب بعدش دیدم که جای چیزی که خالیه حداقل توی توییتر قسمت منتال هلت داستانه خیلی خالیه. چون ببین توییتر و فضاهای اینستا و این داستانا برای تهییج عالیان، خب و خیلی هم دوست دارن تهییج بشن. خب و این تهییجه اتفاقی که میفته اینه که مثلا انگار یه صفی دارن میرن، خب اون 10 نفری که جلوان هی داد میزنن شروع میکنن اینا، خب این 4 نفر این وسط چیز نفسشون نمیکشه میافتن زمین. خب ولی اون دوربینه همیشه رو اون آدمای جلوه. تو هر روز صبح که پاشی آقا یه اتفاقی افتاده، یکی داره جیغ میزنه، یکی داره داد میزنه، یکی داره اعتراض میکنه، یکی داره به 1200 روش مختلف داره سعی میکنه یه کاری واسه انقلاب بکنه، ولی خب خیلی هم این وسط برنامه میکنن، یعنی خیلی‌ها نمیکشن. خب و تو وقتی که نکشی دیگه توی اون اسپاتلایت نیستی، خیلی کسی باید خیلی کاری نداره. یعنی مثلا بیای تو اینستا بگی که آقا من امروز واقعا داغونم، یا تو توییتر میگن اوکی توییت بعدی یکی رفته مثلا فلان حرکت کرده، یکی داره فلان جا تظاهرات میکنه، یکی داره فلان کار میکنه و تو لفت اوت میشی، مثلا بازی میری کنار. من خودم کاری که فعالیتم توی توییتر بیشتر در همین زمینه است که آقا دارم به آدم میگم پیش بینی شخصی منه. خب اینم دوباره از اون چیزی که تو توییتر نوشتم ملت اومدن فوش دادن، ولی گفتم آقا پیش بینیمه، آرزوم نیست، آرزو میکنم فردا همه چی درست شه. و واقعا اگر همه چی درسته من واقعا یکی از آرزوهامه که بتونم به همین تجربه‌ای که دارم در زمینه استارتاپ فلان اینا رو با ریسورس‌های داخل ایران بزنم. قطعا خیلی چالش ها خواهد بود، حالا چه کالچرال چه 1200 چیزی که، ولی اگه یه سیستم سالمی باشه که کردیت کارت پروسس بشه، خب یه قانونی باشه که من بتونم وکیل داشته باشم، مثلا وکیله بگم آقا طبق این قانون من داریم بلا سرم میاد. خب اون موقع واقعا خیلی دوست دارم که برم با بچه ایران کار بکنم. خب ولی تا اون موقع میگم فعالیتی که توی توییتر دارم اینه که به آدما بگم که حواسشون به خودشون باشه و این منتال هلت رو یادآوری کنم، بهشون چیزای مختلف بگم. چون به نظر من این انقلاب حداقل 2 سال دیگه طول میکشه، یه پیش بینیه. خب اصلا دوست ندارم، ابدا دوست ندارم، میگم دوستم فردا باشه، ولی 1200 پارامتر رو که میذارم کنار هم به نظرم حداقل 2 سال 2 سال و نیم دیگه طول میکشه. و به آدما دارم میگم آقا هر کاری دارین میکنین، خب مثلا فکر نکنین که وای حالا فردا انقلاب میشه پس من نرم ماست بخرم، مثلا فردا انقلاب میشه ماست ارزون میشه. نه آقا این خیلی طول میکشه. حالا وارد بحث سیاسیش هم نمیشم، تو امتدادشه، بردش تو امتدادشه، و آدما باید بتونن این امتداد رو دووم بیارن.
ببین واسه همینه من این پادکست رو نخواستم استاپ کنم، به خاطر اینکه این انرژی میده خیلی جاها به خیلی از آدما. ماراتونه. من تمام توییتام همش دارم میگم آقا این قضیه ایران به 1200 دلیل، حالا بعضی جاشو باز میکنم بعضیش باز نمیکنم، ماراتونه، واضحه که ماراتونه. و با این چیزی که ما از هر بعدی نگاه کنی، یعنی چه از اپوزیسیون نگاه کنی، چه از خارج نگاه کنی، چه از این نگاه کنی، چه از اون نگاه کنی، خب آقا راه حل 2 دقیقه‌ای نیست. خب همه دوست دارن اتفاق بیفته، همه ذوقشو دارن، ولی حالا این نظر منه، میگم بازم امیدوارم مثلا چه میدونم یه هفته طول بکشه به جای 2 سال. ولی خلاصه با توجه به اینکه این به نظر من ماراتونه، لازمه هر راهی که آدما میخوان فکر کنن، چه در زمینه تصمیم گیری چه در زمینه روحی که روحیش خیلی مهم‌تره، ببین فکر کنن که آقا برای ماراتون باید چیکار کرد. واسه همین من صبح تا شب دارم تو توییتر میگم آقا حواست به خودت باشه، آقا این کارا بکن، اگه داری برنامه میکنی توییتر و اینستا رو ببند بذار کنار، یه 2 روز هشتگ نزنی هیچی نمیشه، یه 2 روز اخبار نخونی هیچی نمیشه. حواست توییتر و اینستاگرام باید بذاری کنار، واقعا باید بذاری کنار. و سوید اینم بهت بگم اصلا فکر نکن که این قسمت برن‌اوت واسه بچهای مثلا خارج نیست، واسه بچهای خارج خیلی زیاد، بچهای خارج بیشتره، خیلی زیاده، ولی بچهای خارج ببین واقعا یه استیصالی بهشون دست میده که آقا من هیچ چیکار کنم و اون بیشتر فلجشون میکنه. و من با خیلی هاشون هم میگم، هم داخل هم خارج در تماس، خب ایران خیلی سخته. یارو میگه آقا من فردا ممکن دیگه اصلا نتونم به تو دیگه مسیج بدم، اینترنت قطع شه، یا ممکن میگه آقا من پس فردا دارم میرم. من دوستی داشتم به من میگفت که آقا اگه من تا شب نیومدم خونه به خانواده‌ام خبر بده. در این حد. آره با دوستم مسیج زد گفت یه زنگ به ما نمیزنی شاید ما مرده باشیم، واقعا یعنی جدی میگم شاید ما رو گرفته باشن یا حال ما رو نمیخوای بپرسی. و روزگار سختیه سوال، ولی مهمترین چیزی که احتیاج هست اینه که چجوری دوام بیاریم. چون برد ما توی دواممونه و این دوام خیلی مهمه. حالا یه سوال، ولی فکر میکنی مثلا چون اینا بد چسبیدن، یعنی اصلا باز شاه گفت ما رفتیم، این اصلا به رو خودش نمیاره، چسبیدن به این راحتی هم نمیره، اگه هم نره با دمج نمیره، بدون دمج نمیره. مثلا رفتنه چه جوریه؟ مثلا فراره، خدافظ ما رفتیم، فشار اومد با خیابونی خیلی بعد اینا در حد این که مثلا ما اینجا رو صندلی نشستیم ریختیم تو اتاق رفتن، که این یه جوری همه جا اینا دست و بالشون رو وا کردن که اصلا یونه از عراق یا ممکنه خودش حمله کنه، اصلا نمیدونی چیکار ممکنه بکنه. ببین سوال، من وقتی با آدما حرف میزنم خب به آدما خیلی جای جالبی ان، خب جایی ان که من تا جایی که میتونم دوست دارم درک کنم، خب چون واقعا آدما نیاز به درک شدن دارن و یه سری تفکرات منطقی نیست. خب یعنی 2 تا مثال بیاری، مثلا طرف فامیل ماست تو توییتر اومده به من میگه آقا آره کفالت سیاسی رو گرفته فلان کسا دیگه اینا نمیتونن اعدام کنن. میگم یعنی چی؟ یعنی مثلا اینه مثلا اون نوید افکاری رو اگر که ما این ستاره مربع کفالت رو بلد بودیم 3 سال پیش مثلا اعدام نمیشد. کامان. خب ولی چیزی که میدونم اینه که من دوست ندارم تو ذوق آدمام بزنم، من ناامیدشون کنم. مثلا بجن که از بالا با آدما بحث کنم، حتی مثلا میگم من دوستام خارج از کشور یارو میگه آره آقا فلان اتفاق میفته بعدش اینا میرن، میگم آقا بیا از آخر ریورس انجینیرینگ کنیم، مثلا اون 1 هفته منتهی به رفتن، مثلا اون لحظه ای که جام جهانی قرار تحویل داده بشه مثلا میشه واسه من توضیح بده دقیقاً چه جوریه. ولی خب میگم خیلی نمیخوام اصلا نفاز ناامیدی بزنم، نفاز چیزی. و خب آینده رو کسی چه میدونه، شاید پس فردا 1001 اتفاق بیفته. تنها چیزی که من دارم به آدما، به همه کسایی که میشناسم میگم دیگه حواست به خودت باشه، چون خودت رو زنده و سر حال، حالا نه که بپری بالا پایین، ولی زنده سالم ما احتیاج داری. هر کاری میکنی یه پلنی بچین که بتونی 1-2 سال دوام بیاری. حالا قراره حتما الان چه میدونم 90% باشه، نه ولی 60% سالم باشه، نه اینکه مثلا 10% بری پایین بیای بالا بعد یه جایی با کله میافتی پایین و جمعت نمیشه کرد منتالی. آره این خیلی مهمه و من خودم هم میگم زندگی خودم هم ایمپکتد شد. یعنی همه این داستانه یه قسمت خیلی خوبی از عوامل بود که من استارتاپم رو گذاشتم رو هولد حداقل فعلا و ترجیح دادم یه مدت برگردم توی یه استارتاپ استابلیش شده یه ذره مثلا سکیورتر کارم انجام بدم، ویکند رو استارتاپم فعلا کار کنم. ولی من حالا تو این 2 سالو گفتی، ولی الان اتفاقاتی که داره میفته من فکر میکنم خب یه مقداری ترس
از این داستان این که حالا همه به پیوندن، این همه پیوستن، ترس از این که یهو بزنن زیرش. خب هنوز همه جوین نشدن این کارو بکنن، ولی الان با اتفاقاتی که داره میفته، مثلا ترانه علی دوستی رو گرفتن و پشتش بچهای سینمایی میرن و پشتش فرخ نژاد اون کارو میکنه. من احساس میکنم الان یواش یواش دیگه داره موج داره اتفاقا داره هی موج داره بالاتر و بالاتر میره و واقعا هم به نظر من یهو یه تیپا بخواد بزنید زیرش که دیگه همه دیگه بگن آقا ما بریدیم، ما خسته شدیم. و الان یه جورایی اینطوری شده. یعنی به نظر من حتی مانی حقیقی هم خیلی خوب گفت سر ما رو کردی زیرا، هرچی هم بهت میگیم هیچ گوش نمی‌کنی دیگه. دست پای ریاکشن طبیعی منه که دارم دست پای بعد به این ریاکشن طبیعی هم داره میگه. یعنی انقدر خوب گفت دیگه واقعا. یعنی بعضی موقع من اصلا حتی اینجوریام که اینا حتی هوش هم ندارن. یعنی تو میتونید واقعا دیگه این ریاکشن طبیعی به چی دیگه داری گیر میدی یا میخوای چی رو درست کنی؟ یعنی انقدر، یعنی از این انقدر نه خودم ناراحتم که انقدر دشمنمون چفته و ما هنوز این بازی، یعنی این اصلا ما چرا این بازی رو دادیم دست اینا؟ من اصلا اینو نمیفهمم. میدونی حالا که دادیم، حالا یه مرحله سوپر ماریو، حالا مثال خوبی نباشه چون توش خون و کشت و کشتار داریم ولی دنبال حالا چیزام نگیریم دیگه وسط این حرفا یکی سوجه بکنیم. ولی به نظر تو مثلا الان خب من میبینم یواش یواش بین بچهای تک دیگه در جریان هستن دیگه. الان یواش یواش بچهای تکی هم دیگه دارن قاطی میکنن اصلا، چون اینترنت ها دیگه قطعه. میدونی تا برای هر کی پرسونال نشه، میدونی، و طبیعی هم هست، ولی الان دیگه داره واقعا دیگه داره برای تک تک آدما دیگه داره پرسونال میشه. میدونی یعنی الان بچهای تک دیگه یواش یواش میدارن دیگه تو مخشونه، دارن هم صنفاشونو دارن میگیرن یا اصلا دیگه کار نمیتونن بکنن یا اصلا دیگه خداشون داره بعدشون میاد. خیلی اکتیو شدم. خب یعنی برش مثلا توییت زدم این ور اون ور، این گیت هاب استارز کلی گفتم بچه‌ها بیاین فلان. شادی رفت، حالا خوشبختانه اومد بیرون اینا. ببین همه اینا چیزای خیلی خوبیه خب، ولی تو مثل همون قضیه سرمایه‌داری کثیف یه موقعی باید احساساتتو بذاری یه طرف، بعد از بیرون هم بتونی نگاه کنی. همونجوری که مثلا اول حرفم راجع به خودت و اون میتینگی که با انجینیر داشتی گفتم از اتاق بیا بیرون، سهیل و انجینیر رو نگاه کن. اینم همینه، باید بتونی که احساساتتو بذاری کنار و از بیرون نگاه کنی و ببینی که آقا بیگ پیکچر چطوره. یکی از چیزایی که من دوستم از تو سوال بکنم، خیلی نمیخوام حالا وارد قسمت فاز منفی بشم، ولی در راستین که بگم منظورم از بیگ پیکچر چیه، اینکه تو به نظرت اون تیم حریف چند تا پلیر عادی، مردم عادی داره تو تیمش؟ همونایی که حالا تو توییتر اینا بهشون مثلا حالا میگن ارزشی سایبری فلان اینا، که خب دو تا سورس داره، حالا یه سرشون به خاطر منافع مالی و غیره است، یه سرش به خاطر اعتقادات و غیره است. خب سایز این پاپولیشن به نظر چقدره؟ چند میلیون نفر؟ 0 و 1 داری میکنی، یعنی وسط نداری. نه دارم میگم که چند میلیون نفر به نظر اینجا هستن که واقعا معتقدن به نظام الان. آخه من اینو نمی‌فهمم رو، من به چی معتقده؟ ببین آخه یه نکتهش هم همینا، دوست نداره که این رژیم این سوال متفاوته. آره. اون چون میشه تو منافعت هم ممکنه توش باشه، ولی تو موسیقی ساختی، هوا رو درست کردی، چیزی درست، من چی رو واسم باید اقتصاد رو درست کردی، هیچ کاری نکردی که قرار باشه یه سنس علاقه‌ای یا یه برندی یا یه چیزی باید داشته باشی، هیچ که نداری. یعنی پس من اصلا نمیفهمم که کسی اگر به اینها اعتقاد اصلا دیگه الان معنی نمیده، پس تنها حالتش اینه که منافع مالیته دیگه. و نه واقعا اعتقادم هست، ریدم تو اون اعتقاد، چون اصلا این اعتقادی که یعنی دیدی میگه احترام بذاریم به این قضیه، به چی داری با چشات هم یکم نگاه کن، عقلت هم استفاده کن. من یه آدم میگم دوباره از اتاق میام بیرون و نگاه میکنم از نظر احساسی، آره منم خیلی حسام شبیه تو، من از بیرون دارم نگاه میکنم. خب و الان احتمالاً 1000 نفرم که دارین گوش میدن میگن ریدم تو اون بیرون نگاه کردم ولی نه جدی اگه بخوای نگاه کنی، بیگ پیکچر رو بخوای نگاه کنی، خب اینه که خب باید ببینی که الان راجع به چند نفر داری حرف میزنی. نه تو بحث دیگه بیا ریالیستیک باشیم، من واقع بینانه باشیم، منم قبول دارم، ولی واقع بینانه که پس تو وقتی میگی چند نفر اعتقاد دارن، مثلا به ولایت فقیه اعتقاد داره، خب تو چیکار میخوای بکنی؟ آره خب آره به قول تو ریدم توی اون اعتقادش، ولی خب هست.
خب من اصلا نمیگم مثلا این خوبه یا بده. نه آخه سوالتون چند نفره تو یه سوال من پرسیدی خواستی که اعتقاد داره یا نمیخواد. این دوتا به نظر من درصد خیلی زیادی نمیخوان، اعتقاد ندارن، ولی مثلا من میدونم نسل الان نسل بابا مثلا من با آدمای معمولی خودمونم با سن بالا مثلا یه مهمونی میری با یه آدم 60 ساله چون داداش من دیگه حوصله ندارم ببینم پول تو بانکم چی میشه، خونم چی میشه، تو جون مادرت ولم کن دیگه. من یه بار کشیدم واسه هم این بحث دیگه، یعنی واسه همین شاید سمبولا نه به خاطر اینا، به خاطر حوصله کیاس ندارن، حوصله شرایط آن استیبل دیگه ندارن و از اینکه نمیدونن بعدش چیه میترسن، میدونی. و هنوزم واقعا پلنی نیست. من اسم اونا رو میذارم قشر خاکستری. خب منم کسا یعنی یه سری هستن که مثلا میترسن یا نمیدونن چی میشه یا به خاطر ایناست. من اونایی رو میگم که میخوان اینو. خب چون به نظر من یه دسته هستن که میخوان عوض شه، یه دسته هستن که نمیخواد اصلا عوض شه، یه دسته هم این وسطن. خب اونایی که نمیخوان تغییری در ساختار حکومتی ایران اتفاق بیفته به نظر چند میلیون نفره؟ 10 میلیون نفر. آفرین. منم تخمینم تو همین مایه است. خب 10 میلیون عدد کمی نیست. عدد کمی نیست اصلا. و یه چیزی که هست اینه که یه درصدی از اونا، حالا ممکن تو بگی آقا 90%، ممکن بگی آقا 60%، به خاطر منافعشونه، یه درصدی اعتقادشونه. و اون اعتقاده چیزیه که سمبل توی فرهنگ ما که آقا واسه اعتقادت تهش بری و مثلا شهادت و اصلا مدلی که جنگ ایران و عراق به صورت احمقانه 8 سال احمقا طول دادن همین بود دیگه. بچه رو مخشو میشستن مینداختن رو مین، باز میشد میرفتن جلو. خب و اینا هست. خب میگم من نمیخوام اصلا وارد جزئیات شم، وارد فاز منفی شم، وارد هزار چیز دیگه بشم و همه احساسات همه رو درک کنم. آرزوی قلبی خودم اینه که همین فردا اتفاق بیفته، ولی کلا اصلا نمیخوام بگم که حالا من میگم 2 سال لازم به درک من میگم 2 سال. تنها چیزی که دارم از این حرفم میارم اینه که آقا اگه داری برنامه میریزی، خب تخت گاز نرو که تا هفته دیگه بعد اگه نشد جر بخوری بر کار از نظر روحی و فلان و همه چیز. یه برنامه یه چیزایی پیدا کن که بتونی 2 سال دوام بیاری. یعنی اگه میخوای توییتر هم بیای، خب هر روز اگه داری میای توییتر بعد احساس میکنی آقا چش دستت همه چیز داره به فنا میره، خب روزی 2 ساعت بیا یا ویکندا نیا. من یه بار فکر کنم تو پادکست قبلیم گفتم به نظر من حتی حس انفعالم که داری میگی به نظر من اتفاقا الان وقتشه که شارپ ترین حالت خودت باشی، یعنی بهترین حالت خودت، ورزشکاری ترین حالت خودت، بهترین حالت خودت. و من خودم رو نگاه کردم توییت و اینستاگرام، کاری که نمیتونم بکنم شیر کردن و اینا هم فکر کنم فقط یکم یعنی یه داستان دیگه داره برای داخل نیست و یکم فاصله هم گرفتم. بعدش هم وارد بحثای اضافه کاری هم داشتیم میشدیم، یعنی بعضی ما اینجوری که اصلا این بحث وانه میشد بهتر از این بود که اصلا باز شد، میدونی. و هر کم از یه دنیای خاصی از دید خودش داره میگه و جاش توی سوشال میدیا نیست الان فعلا این دیبیت‌ها. و فعلا هر کاری که فکر میکنی بهترینه رو باید بکنی. و من الان پادکست هم یکی از فرمتایی که دارم میکنم، به خیلی از بچه‌ها سعی کردیم کمک بکنیم، بچه ایرانیمون که حالا باهاشون نزدیک بودیم، چه از طرف شرکتمون چه از طرف کارهای خودمون، و کلا هم داریم همین که خودمون باشیم به نظر من بهترین حالت. ولی تو بهترین خودمون. آره بهترین خودمون به نظر الان اتفاقا بدترین حالت زمانی که تو وقتی زلزله اومده باید شارپ بشی. تو نمی‌وای خداوند زلزله اومد، تو کسی که الان شارپ باشه بره به همه کمک کنه ماییم، یعنی اون کسی که زلزله افکتش نکرده یا تونسته کمترین ایمپکت رو داشته باشه. یعنی الان تو با ناراحت بود، غم داشتن و ناراحت، مثلا من که پدرم فوت کرده، اتفاقا موقعی که پدرم فوت کرده بود اونی که نمیتونست خیلی ناراحت باشه من بودم، باید به خواهرم کمک میکردم، باید به مادرم کمک میکردم. اتفاقا اینجوری که الان وقتی که بهترین خودم باشم، میدونی. یه ستاره من بزنم بالا این حرفت و برم پانویس، چون من اینو دیدم بچهای دیگه هم میگن اگر احساس کردی نمیتونی اوکیه. آره ارز من خیلی وقت یه موقعی من دیدم بچه‌ها سخت میگیرن آدما به خودشون، یعنی احساس میکنیم مثلا همین حرف تو آقا من باید حتما بهترین خودم باشم، هر روز برم همین کارو بکنم، بعد آقا یه جوری تو نمیکشی به بهترین خودت تو دنیای خودت، نه لزوما با رفت به دنیای با معیارهای خودت. و it's okay که تو یه موقع‌های مرخصی بگیری، یه موقع‌های استراحت کنی برای اینکه حالت بهتر شه که پس فردا دوباره بهترین خودت باشی. من کل حرفم همینه که لازم نیست همش تخت گاز بری،
توی اون تعریف بهترین خودت استراحت هم بگنجون. من چی میگم؟ این اون دیدگاهی که من دارم. حالا یکی از سوالایی که دیدم تو توییتر هم پرسیده بودن که فکر می‌کنی الان بچهای ایران با این وضع با این شرایط الان چیکار باید بکنن و میتونی سوال این جواب رو بتونی کم بخش بندی بکنی. یه سری هستن خب سنشون اما پایین‌تر، تازه دارن شروع میکنن، تازه دارن تو ایران شاید راهنمایی و دبیرستانن، هنوز به اون تصمیم نرسیدن. اینا الان واقعا بنده خدا اصلا نمیدونن چه جوری باید تصمیم گیری بکنن و فیوچرشون رو. یه سری که وسط راه بودن اصلا که من الان میدونم برای این داستان این لیافا و اینا هم شروع شده، خیلی‌ها که ورک پرمیت و اینا هم گرفتن الان داستان شده براشون. فکر می‌کنی الان مثلا رو چی اینوست کردن برای آینده اصلا کلا چه تیپ رشته‌ای؟ من خیلی مثلا نصف سوالایی که ملت به من مثلا مسیج میزنن آقا ما چی بخونیم، من حالا میگم مسیج بزنن من اصلا خودمو تو جایگاهی نمیبینم کسی پرسونال من مسیج بزنه من بخوام، من در همین حد پادکست میتونم با در تماس باشم، ولی من اون کارو میکنم ولی دهنم صاف میشه. بعضی موقع 6 ساعت دارم دیم جواب دمتم گرم. من دنبال بهت گفتم اول پادکست گفتم من I'm looking for on scale چیکارش کنم؟ تو داری شاید تو سوالتو داری میگی خب تو هم میری FAQش میکنی. من اون لوکوموتیو سر زدم واسه اسکیلبیلیتی دقیقاً، چون جوابیه که دنیا اسکیلبیلیتی دیگه. یعنی که دلیلی که آموزش قرار حذف شه این که آقا این مدل سنتی که یه معلم میره به 30 نفر درس میده رو تو باید بتونی اسکیل کنی. الان با این همه ابزار تکنولوژی کلا اسکیل درسته. ولی حالا back to your point آدما چه کار بکنن؟ ببین اولین چیزی که به نظرم خیلی مهمه اینه که آدما یاد بگیرن در هر لولی هستن کمک بخوان و دقیقاً بدونن که چی میخوان و خواستشون رو صریح بگن. خب چه این خواسته میخواست مثلا میخوای به بایدن بگی، خب مثلا طرف میاد میگه آمریکا مثلا باید بیان یه کاری بکنه، دقیقاً حالا چی کار بیاد بکنه؟ خب ما خودمون لاستیم تو این قضیه. از یه ور میگن کمک بکنه، از یه ور میگن بدون کمک نمیشه، از یه ور میگن میخوایم کسی دخالت نکنه، ما هم خودمون نمیدونیم فاز چیه. یعنی مثلا میگم من خیلی دوست دارم بشنوم، اصلا نمیگم بده یا خوبه، ولی میگم آقا یه ذره اگر که اسپسیفیک تر باشه، جزئی تر این کمک ها گفته بشه خیلی خوبه. مثلا این کولد ایمیل هایی که زده میشه، خب آقا تو اگه به یه استاد دانشگاه ایرانی ایمیل بزنی میگه آقا من مثلا دانشجوی فلان چیزم، خب دقیقاً میخوام این کمک رو بهم بکنی، مثلا آقا چه میدونم یه سری ایده بده، من الان تو خونم نشستم ریسرچ کنم بفرض، خب با جون و دل یارو میکنه. ولی اگه بهش بگی سلام من دانشجوی ایرانی فلان بیسار اینا یه کمکی به من بکنی، خب طرف خودش هم نمیدونه آخه خب چه جور مثلا پول الان بفرستم، من الان برم با کی حرف بزنم چیکار کنم. یه ذره اول کمک های اسپسیفیک باشه و دوما خیلی یه ذره بی‌شرمانه کمک بخوایم. خب من یه دونه توییت کرده بودم اون بار که آقا هر کی هر اسکیلی داره بیاد اینجوری بنویسه و بگه که مثلا اگه این اسکیلر میتونه یه جوری به دست بچه خارج برسونه، خب حتی اگه مثلا آموزش زبان چه فارسی چه انگلیسی باشه، خب مثلا چون یکی مادرش اومده اینجا میخواد انگلیسی کار کنه، خب یه نفرم ایران از معلم انگلیسی آقا ساعتی $5 $10 $15 هر چقدر هست، وین وین واسه تو طرف، پولم مالا یه آشنایی تو ایران هست، صرافی هست، کریپتو یا چیزی هست میرسونیم دیگه. من سعی کردم یه چیزی رو بزنم، دیدم یه سری بچه‌ها یه سایتی هم واسه این داستان زدن و فلان و گفتم آقا کلیت داستان هدف کمک کردنه. بعد یه بنده خدایی به من میل زد که آقا من تراپیستم، ولی این که مثلا نه ملت نباید با این دید که مثلا میخوام به یه تراپیست ایران کمک بکنن بیان جلسات تراپی. من میفهمم از کجا میاد. صورت سوال گرفت سوال یارو میگه آقا من تراپیستم تو ایرانم و مثلا من بهش میگم خب بابا یه سری آدم هستن خارج از ایران میخوام بیان کمک کنن، مثلا هم به تو کمک کنن ولی خودشون تراپی هم گرفته باشن. یارو میگه نه مثلا این نباید فلان مثلا دلیل اصلی تراپی رفتن باشه. من میفهمم یارو چی داره میگه ها، خب که مثلا آقا طرف تمام دلش توی این نیست که مشکل مثلا حالا روانشناسیش حل بشه، ولی از این طرفم میگم که آقا این مرزهایی که حالا از هزار یک اعتقاد غرور هر چیزی میاده بذاریم کنار و سعی کنیم که کمک بخوایم. میدونی تو هر زمینه‌ای که هست و این کمک رو دقیقاً بخوایم. و واقعا دارم میگم الان ایرانی های خارج از ایران مخصوصا توی آکادمیا، خب اینا تشنه اینن که بتونن واسه ایرانی داخل ایران یه کاری دقیقاً بکنن، یه کار معقولی ها، خب یه کاری که بشه خودشون هم اینجا به مشکلی نخورن. تماس بگیرین، کولد ایمیل بزن، ایمیل بسته نشده تو ایران، جیمیل کار میکنه، ایمیل بزن آقا مثلا دو تا ایده بده من کار کنم، مثلا چه میدونم به نظرت مثلا تو فلان فیلد کدوم زمینه خوبه من راجع به این تحقیق کنم، میدونی
یا هر چیز دیگه ای. ولی یا آقا مثلا پیشنهاد جنریک تر داری که آقا مثلا کلا الان دنیا داره به این سمت میره، روی این چیزا وقت بذاری؟ آها. بعد این یه قسمت که از آدم‌ها بخوام. یه قسمت دیگه یادگیریه. دنیای الان دنیایی که آدمای برنده، آدمایی که لرنر باشن. و قسمت اول لرنینگ هم لرنینگ هاو تو لرن. خب میگه یاد بگیر چجوری یاد میگیره. و مدل یادگیری آدم هم خیلی با هم فرق داره. خب برای اینکه اولا بدونی چجوری قرار یاد بگیری، دوم بفهمی که آقا فرق تو بغل دستی یاد گرفتن، خواستن نیست. اگه به وانتینگ باشه همه آدمای دنیا میخوان خیلی چیزا رو. خب ولی تو یاد بگیری که نشون بدی که آقا تو از بغل دستت مستحق تری. چون تو هر چیزی که تو دست بذاری، چه کار گرفتن، چه اپلای کردن، چه هر چیز دیگه ای، خب یه جمعیت زیادی داره میاد. خب و از بیرونم تو و اون 10,000 نفر دیگه یکی. مثلا طرف چه میدونم ایران عمران خونده میخواد بره تو هلند کار فرانت اند بکنه. تو گفتی خواستن رو خیلی نمیبینی؟ من میگم وانتینگ. ببین قضیه اینه که ملت وزن خیلی زیادی رو وانتینگ میذارن. یعنی مثلا طرف احساس میکنه چون من میخوام باید بتونم. ولی بیسیکش این نیست که اگه تو خیلی بخوای بعد بری بفهمی که خب برای اینکه چون خیلی میخوای پس باید یاد بگیری، حالا برم یادگیری رو یاد بگیرم. چون الان من از اون ور این بحثو باهات میکنم. من به نظرم مثلا از من خیلی آدم باهوشتر و اسمارتتر و نالجبلتر و اینا هست، ولی همین فقط نالج تو سرشون دارن و میتونن تو مهمونی راجعش صحبت بکنن دیگه. به خودم شاید بتونه اکزیکیوتش بکنه ها، ولی they won't. میدونی؟ یعنی مثلا من برای من how bad you want it خیلی مهمه. آره ببین یه وانتینگ هست خب که این تبدیل میشه به یه سری چیزهای فعلی. خب مثلا تو میگی آقا I want it so bad که مثلا من از فردا روز 4 ساعت براش وقت میذارم، یا مثلا خودم جر میدم تا بهش برسم، یا همه پولامو جمع میکنم فلان کار بکنم. خب یعنی یه دیزایر بزرگ وانتینگیه که بعد توی از یه کانالی تبدیل میشه به یه اکشنی. چیزی که من دارم راجعش حرف میزنم و خیلی زیاده صرف وانتینگه. یعنی یارو مثلا بهش میگه چیکار میکنی، میگه هیچی، میخوام اپلای کنم مثلا برم هلند فرانت اند کار کنم. بعد احساس میکنه که این خواستنه به صرف خواستنه مثلا الان 6 قدم جلوه. بعد میگم که خب حالا برنامه چیه، چیکار میخوای بکنی؟ نه میخوام. و چیزی که من میگم اینه که گاهی خودتو بزرگتر ببین و ببین که خب آقا فقط تو نیستی که تو برای خودت یه نفری تو دنیا، یه دونه تو هست، ولی تو دنیا 100,000 تا مثل تو هست که الان همه میخوان برن هلند فرانت اند کار بکنن. من نمیخوام ناامیدت کنم، اما فقط هم بهت میگم اگر میخوای از این 100,000 نفر تو یکی از اون 10 نفر باشی، لازم خودتو از بقیه دیفرنشییت کنی. یکی از مدل های دیفرنشییت کردن از بقیه هم همینه که مثلا you really want it که حاضر باشی براش خیلی کارها بکنی. که مهمترین چیز برای اون کارها یادگیری. اصلا یعنی لازم باشی قشنگ یاد بگیری. اصلا یه سری رازم برات آخه باز میشه که شاید گفتن این رازها به تجربه کردنش، یعنی فقط بگیش فایده رو نداره. که تو اصلا یکم بازیت هم قوی میکنی، میری مرحله بعدی، یعنی رت ریس که میای بیرون که همه داریم با هم میلودیم تو هم دیگه رو، فقط میخوایم راست سر کله هم دیگه بریم بالا، که فقط یه مرحله بریم بالاتر، طبقات بالاتر که میری خلوت‌تر و شیک‌تر و تر و تمیزتر و کت و شلواری‌تر و یعنی مثلا مسی فقط داره با یه درسته ولی برای مسی که دیگه هی بازی سنگین پایینو نمیکنه که فقط داره با رونالدو و امپاپه و چند نفر دیگه داره مثلا کل میکنه. یعنی خیلی بازی خلوت‌تر و هاینتر ولی تر و تمیزتر و خلوت‌تر و فوکس‌تریه. اتفاقا پایین خیلی شلوغه. آفرین. اصلا ببین تو لول من الان مثلا لول چه میدونم 7م، حالا تو فیسبوک گوگل هر چی بگی، مثلا اون لول پایین 1 و 2 جاب گرفتن خیلی سخت‌تره، خیلی سخت‌تره اینترویو پاس کردن، جاب گرفتن. آفرین. خب یعنی من اصلا دلم نمیخواست واقعا اصلا اونجا میبودم، ولی تو لول‌های بالا خب بازی بهتره. ولی خب تو اون لول‌های پایین قضیه اینه که همه میخوان. یه عالمه آدم وانتر اون وسط هست که میگن که آقا منم میخوام، خب بدون اینکه بتونن خودشون از بقیه دیفرنشییت کنن. اون دیفرنشییت کردن لازمش اینه که تو یاد بگیری به مهارت. میخوام اسمیه ولی اون چون میخواد ولی کاری براش نمیکنه که، میدونی؟ آره. ببین میدونی اسم لوکوموتیو از کجا اومده؟ نه لوکوموتیر از آره همه میگن یکی اومده بود. من اینو شنیده بودم یه بار، بعد یادم رفت، بعد دوباره رفتم ویدیوشو پیدا کردم. آره اون نه. ببین قضیه اینه که اون سال 1380 من مدال دوم دبیرستان که بودم، نقره کشوریه رو گرفتم
بعد برنامه‌نویسیم ضعیف بود. المپیاد کامپیوتر اون قسمتش که به کشوری میرسه نصفش برنامه‌نویسی، نصفش الگوریتم و حالا ترکیبیات و گراف و این چیزاست. بعد خب من خیلی دیر خود کامپیوتر واقعی رو گرفتم و برنامه‌نویسی آشنا شدم. سر برنامه‌نویسی هم یه مقداری اینم یه بحثی دوست دارم بگم، یه مقداری بولیتور شدم سر یادگیری برنامه‌نویسی. خب اینکه مثلا من کامپیوتر نداشتم، فقط اون بیسیک احمقانه رو بلد بودم. بعد رفتم یه جایی ملت داشتن پاسکال یاد می‌گرفتن تو مدرسه، گفتم آقا منم بیام بشینم. بعد اینا مثلا یه ذره خندیدن به من، مثلا بیسیک بلدی؟ نه مثلا ما خیلی خفنیم. خب و من خیلی زده شدم و یه مقدار خود برنامه‌نویسی رو یکم دیر باش آشنا شدم. یکی از چیزایی هم که حالا دوباره یه تیکه کانتروورشال بندازم که تحریکت کنم که بعداً ازم بپرسین، اینه که یکی از چیزهای اکوسیستم استارتاپی ایران که بدم میاد که نه، یعنی یکی از چیزایی که باش مشکل دارم همین این بولی کردن است که احساس میکنن که فقط ما خوبیم، مثلا ما 4 تا کلمه بلدیم خوبیم. یه مثال میزنی؟ الان این حرف آخر منو میگی مثلا؟ نه تو رو نمیگم. نه منظورم یعنی پس یه مثال برام میزنی که مثلا تو لول شرکتی میگی، یه شرکت به شرکت دیگه میگه؟ تو لول آدمی میگم. خب یعنی مثلا طرف 4 تا چیز باقالی بلده، یه جوری ادعا میکنه، یه جوری میگه آره سئو اینو باید فلان کنی که مثلا کسی نمیفهم کنه وا این مثلا آقا سئو دیگه اصلا سئو تموم شد الان تو تیک تاک سرچ میکنن همون. خب میدونی ببین اینو سئو من یه کاری کردی گفتم سئو، من اینقدر بدم از این کلمه سئو یعنی چی. من خودم اولین بارا که میشنیدم بعد فهمیدم که منظور اینه. ولی خلاصه اون قضیه بولی کردن و اینا هم بود. و بعد من کلا برنامه‌نویسی خیلی دیر برداشتم. وقتی مدال نقره گرفتم برنامه‌نویسی داغون بود. بعد یه سال وقت داشتم که سال سوم دبیرستان بود، من یه فرصت دیگه داشتم که المپیاد بدم. بعد توی اون مدت یه سایت برنامه‌نویسی بود و اینا، ما اونجا می‌رفتیم کد می‌زدیم، مسئله الگوریتم می‌ذاشت کد می‌زدی اینا. بعد الان مشابهش لید کد و اینا خیلی زیاده تو دنیای الان. من اونجا یه آیدی ساخته بودم به اسم لوکوموتیو و کلا برام بود که آقا مثل قطار، مثل لوکوموتیو، فقط من هر روز 3 میومدم خونه، حالا 3 نبود 2 میومدم خونه تا 9 شب مثل اسب کد میزدم. یه توییت زدم گفتم فرق مثل اسب و مثل سگ و مثل خر اینا با هم فرق داره، ولی خب این مدلش مثل اسب بود. خب و من 9 ماه تمام مثل اسب فقط کد میزدم. و بعد اون سالی که طلا گرفتم توی قسمت اون نیمه برنامه‌نویسی داستان مثلا طلا 1 شدم با اختلاف شدید و برنامه‌نویسی مثلا خیلی خوب شد. قضیه اینه که بقیه قسمت‌های زندگی هم همینه، یعنی مثلا حتی همین استارتاپ خودم هم مثل اسب من نشستم، مثلا من چه میدونم 150,000 خط کد زدم، 1700 تا تیکت جیرا من یه نفری واسه خودم مثلا ساخته بودم و 10,000 تا کامیت و فلان و همه اینا. و 3 سال تمام من هر روزم هم یه جورنال دارم، هر روز نوشتم که آقا امروز این کارو کردم، این باگو فیکس کردم، اینجوری بود همین. از اینه که راه تمایز اینه که مثل اسب بری دنبال اون چیزی که میخوای که یه قسمت خوبیش خوبه که یادگیری باشه. پس لوکوموتیو نماد اون، ببین تو مه تاریکی شب فشار رو نمیفهمه میره همینجوری، فقط باید بری، یعنی هیچ راهی به جلو رفتن نیست. من موافقم. بعد میگی که ببین اولش که تو سنای کوتاه‌تر اینا رو میخونی، اول اینا رو خیلی کانسپچوالی میفهمی، باید زحمت بکشی، باید تلاش کنی، باید چیزی جلوتو نگیره. بعد یواش یواش فلسفی میشه، بعد یواش یواش میفهمی اصلا راهش همینه، بعد میفهمی چرا راهش همینه، بعد میفهمی چقدر قشنگه که راهش همینه. یعنی مثلا حالا همون داستانی که مثلا گفتی نظام کسب سرمایه‌داری، مثلا این هم همچون پروسه‌ای مثلا برای من داره، میدونی، یعنی اینجوری که اول میفهمی عجب چیز کثیفی، بعد میفهمی این کار میکنه، پس باید برم توش بیام بیرون، بعد میری توش، بعد میگی اصلا راش اینه، بعد میگی عجب چیز باحالیه، بعد یعنی 100 لول داری برای اینکه به خلوص برسی به اصطلاح. آره به اون درجات عرفان برسی. ولی ببین واقعا راهش همینه، یعنی تو مثلا اول باید با 100 ساعت شروع کنی، بعد برسی به 1000 ساعت، بعد برسی به 10000 ساعت. یعنی تو هر چیز 10000 ساعت وقت بذاری خیلی حرفه‌ای میشی توش. آره من قبول دارم، چی جای تایمو نمیگیره. یعنی تو ای آی هم بیاد برات دیسی جنریت بکنه، باز تو باید زمانه رو باید بذاری برات، کار رو تو باید بکنی برات. و ببین یکی از مشکلاتی که من دارم اینه که میگم تو حالا تو یه ذره کالچر ما بیشتره، اینه که آدما فکر میکنن که موفق شدن تو یه کار اینه که ترمینولوژیش رو خوب بلد بشه، خوب حرف بزنی.
مثلا این طرف میاد میگه خب برنامه‌نویسی چی بلدی، مثلا ریاکت یا انگولاری ویوی فلانی مثلا 25 تا کلمه بلده. خب اوکی at the end of the day تو اصلا jQuery اصلا وانیلا جاوا اسکریپت اگه بتونی مثلا یه تو دو لیست همین الان جلو من بنویسی، این خیلی برای من ارزش داره تا اینکه بابا همون سوالی که گفت آسانسور رو به من توضیح بده چجوری بالا پایین میره. همین. آره. و ببین این اون چیزیه که من میگم یه ذره، حالا میگم داستان استارتاپای اکوسیستم استارتاپی ایرانو حالا با یه سرشون حرف میزنم، یه موقع‌هایی یه تعدادی آدم اصلا تو خیلی شرکت دو دسته آدمه، یه سری آدمایی که واقعا کار انجام میدن، یه سری آدمایی که حرف زیاد میزنن. خب تو خودت اینو زیاد دیدی. اونایی که حرف زیاد میزنن خیلی موقع واقعا کار بلد نیستن ولی خیلی خوب بلدن حرف بزنن. اونایی هم که کار انجام میدن بعضی موقع مشکل پرزنتیشن دارن، خب و کمتر دیده میشن. و من دوست دارم یکی این مدل پایینیه باشه، یعنی کار رو انجام بده و بعد یاد بگیره که اینو پرزنت هم بکنه. ولی آدمایی که کار بلد نیستن، خب مثل پروژه‌ای که شریف میگرفت، مثلا اون روز دیدم آقا یارو زده که چه میدونم دوباره مناقصه گذاشتن سیستم عامل ملی، گفتن ای خدا اینا دوباره الان میخوام بیان یه چیزی رو بزنن مثلا 1500 آره دقیقاً یه اندروید رو بگیرن یه اسکرین بزنن روش، بعد 2500 صفحه داکیومنت. آقا واقعا 2500 صفحه داکیومنت اینقدر پرینت میکنن به عنوان داکیومنت، بعد مثلا داکیومنت نگاه میکنین چیه اسکرین شات از هر بابا اینا واقعا من اول فکر کردم می‌خواستم بگم اینا واقعا نمیفهمن، بعد فهمیدم بابا اینا باجت دارن میخوام بسازن، مثلا براشون نتیجه مهم نیست، کیسه اون وسط میخوان بخورن دیگه. خب ولی قضیه اینه که میگم این تیکه هایی که آقا طرف کاری انجام نمیده ولی خیلی حرف میزنه، تاش میگه خب تهش چی؟ خب اینا نمیتونم مشکل. ببین یه موضوع خیلی جالبی گفتی، اتفاقا چند وقت پیشم بحثش با یه نفر باز شد. من اینو شاید به عنوان مثلا رپ اپ این میتینگ اینو بگم، به خاطر اینکه حالا جلسه اولو میذاریم با هم آشنا شدیم و اینا و بعد جلسه دیگه رو میذاریم خیلی دیپ تر میریم راجع به موضوع تکنیکال تر هم یکم صحبت میکنیم. ولی مثلا این داستانی که مثلا میگی، مثلا این حرفی که زدی خیلی درسته که آقا مثلا اونایی که خیلی کارشون درسته شاید تو لول پرزنتیشن خوب نباشن و اونایی که برعکس، اونایی که تو لول پرزنتیشن شاید خوبن تو لول مثلا دو کردن خوب نیستن. و به نظر من این خیلی امر طبیعیه و اگه اینو خودت واقعا مشاهده کرده باشه آدم، اینو نمیاد به عنوان تیکه بگی. چون مثلا دیدی این جمله اینجوریه، اونایی که کارشون خوبه تو پرزنتیشن بدن. خب تو پرزنتیشن بدن اگه تو اگه اینو دیدی و اینو فهمیدی و اگه آدم باهوشی هستی و احساس پس باید سریع اونت هم خوب کنی. من یادم مثلا اون اوایل تو ایران مثلا تو استارتاپ زده بودیم، مثلا وقتی داشتیم پیچ می‌کردیم و یه سری کارا رو می‌کردیم و اینا، مثلا من این پیچ‌ها رو برنده می‌شدم یا حداقل تیم با نظر من موافق بود، اون یکی قاطی کرد و گفت آقا این شومنه. من اینجوریه که اینو داری به عنوان تیکه بریم من میندازی، چون I take it as a compliment. یعنی من دمم گرم اگه من شما رو خوبتر بهتر اصلا میتونم بفروشم. میدونم چی میگه. آره. و به نظر من کلا یه نفر دیگه اتفاقا چند وقت پیش داشتیم با هم صحبت می‌کردیم، به من داشتش میگفتش من نمیدونم مثلا این همه آدم خفن تو دنیا هست، چرا اینقدر میدیا و اینا دست این آدمای کله پوک و اینا تو تصویرن. گفتم خب به خاطر اینکه اونا اون اسکیل اصلیه رو، اونی که آدم خیلی خفنیه نیاز به چند تا اسکیل دیگه هم داره، نیاز داره مارکتینگش خوب باشه، اینا رو خوب نکرده. براش سوال بود که چرا یه آدم خیلی خوشفکر چرا تو جلو تصویر نیست؟ به خاطر اینکه بقیه اسکیلاشو دیولپ نکرده. اتفاقا شده اون کسی که 100% فقط یه چیزی رو رفته، شاید اگه 10% 20% هم روی نتورکینگش وقت میذاشت، اون مارکتینگش وقت میذاشت میتونست اونجا باشه، میدونی. و به نظر من خیلی نکته مهمیه که آدم باید واقعا الان دنیایی که باید چند تا از دستاتو باید تقویت کنی. یکم مارکتینگ باید بلد باشی. اصلا ما به عنوان آنترپرنور نکتهمون جنرالیست بودنمون همینه. ولی به قول تو به خاطر تایم یکم هم ادعای اکسپرتی گرفتتمون. حالا به معنی خوب میگم نه که مثلا بگم حالا یعنی مثلا من واقعا الان یه جورایی بعضی موقع مثلا میگم به عنوان یه آنترپرنور مثلا تو بیا با من صحبت کن، برم تو تیم مارکتینگ، من تیم مارکتینگ بیشتر یعنی به پاس مثلا داری سافر الان، یعنی من برم تیم مارکتینگ بخواد ویدیو توتوریال نصب کنه، من بیشتر میدونم از چه سافرایی باید استفاده کنی و چجوری باید ویدیو تو ادیت کنی و چجوری باید ساوند تو ادیت بکنی، میدونی. من اگه بخوای لندینگ پیج درست بکنی بیشتر میدونم. یعنی منظورم اینه که انقدر جنرالیست شدی و براش همش تایمرم گذاشتی دیگه، یه جورایی دست و بالت باز، فکرت هم بیشتر کار میکنه. و به نظر من این نکته که گفتی اینه که آدما باید بتونن یک وجهی نباید باشن، وگرنه اون یه وجه هم خودشو، یعنی تو یه دندان پزشک موفقم باشی، یکم سنس بیزنسی هم خوب باشه، میری کلینیک خودتو میزنی، بهترین جراح میشی، میدونی، یوتیوب ویدیو هم میذاری، میدونی. یعنی این کارا رو میکنی باعث میشه اینطوری بشه. فقط تو یه چیز خوب بودن کافی نیست. من نصیحتم به هر دو دسته بکنم. 100%.
ببین اون دسته هست که دورن ولی پرزنتیشنشون ضعیفه. خب من امروز یه وان داشتم، یه بچه جونیوری هست تو تیم بغلیه، اومد به من گفت بابا بیا منتور ما شو، گفت باش ببینیم چی میگین. و برگشت من گفت آره تو خیلی آدم پیپل پرسنی هستی، مثلا تو یه ماه تیمو جمع کردی، منیج میکنی فلان اینا. بعد بهش گفتم که ببین داداش من یه INTJ شدیدم، خب اینتروورت کاملا شدیدم و حاضرم یک ماه بمونم تو خونه هیچیم هم نشه. خب کووید هم شد اصلا حالم بد نشد چون اینتروورت بودم. ولی یه سری مهارت هست که من هیچ وقت به خودم نمیگم که نمیتونم فلان مهارت رو یاد بگیرم. یعنی بدترین چیز اینه که تو یه مهارت رو گره بزنی به شخصیتت و فکر کنی که نمیتونی. نه آقا، همه چیز رو میتونن یاد بگیرن، بعد یکم بیشتر طول میکشه. ولی اگر علاقه داری یا نیاز داری، هیچ چیزی مانع یادگیری تو نیست. این کل حرفی که من با پایینیا دارم. یعنی اصلا فکر نکن که آقا نه من مدلم اینه، من مثلا پرزنتیشن بلد نیستم. خب برو یاد بگیر. آقا چیزی که زیاده تو یوتیوب گله آموزش پرزنتیشن و حرف زدن و فلان و اینا، و آقا تمرین کن. هزارا نفر رو پیدا کن رفیقات دوستا، آقا من میخوام فلان چیزو پرزنت کنم. مثلا همین کولد ریچایی که گفتم به آدما اینور اونور خارج فلان اینا، آقا یکی بیاد مثلا اینجا وایسه با من ماک اینترویو کنه، یکی بیاد با من وایسه من میخوام ماک پرزنتیشن رو بدم. اینا مهارتایی که با تمرین میشه یاد گرفت. به نظر من واقعا خیلی سخته که بگیم که یه مهارتی آدما نمیتونن یاد بگیرن. ببین لذت نمیبری سر جای خود، خب دیر یاد میگیرم سر جای خود، ولی اصلا نداره تو داستان. خب این توصیه من به این پایینیاست و این مهارت رو باید یاد بگیری تا بتونی خیلی چیزای دیگه بکنی. حالا توصیه به اونوریه داستان چیه که آدمایی هستن که حالا شومن‌ترن و پرزنترن ولی خب دور نیستن. به اون کشاورزه، به اون کسی که محصول رو میسازه، ریسپکت رو حفظ کنید. اون خیلی میتونه کمک بکنه. یعنی حتی شده در ظاهر ته قلبم نه، ولی تو حرفا و روزمره اون ریسپکتی که میذاری به اون دوئر پایینیه، خب باعث میشه که اون دوئر حال کنه باهات و حاضر باشه پشت دست تو بازی کنه. اون چون خیلی راحته که شومنه احساس کنه که این پایینی هم ریپلیسبلن. خب چون هر کسی ارزش هر کسی یه چیزی که همیشه حالا چه بحث سالری و نگوشیشن اینا همیشه میگم همیشه میگن you worth the cost of your replacement. خب و اون آدم بالاییه همیشه احساس میکنه این پایینی ها یه سری دوره مثلا فرانت اند کار احمق اینم میندازیم یکی دیگه جاش میاریم دیگه. خب ولی این اگر این ذهنیت تو کلامت و رفتارت بیاد، اون پایینیه هر کی بیاد باید حال نمیکنه، باید حال نکنه، باید توی مسیر نمیافت و اون تو مسیر نیافتادن باهات واسه میشه که تو نتونی لید کنی. تو ممکنه بتونی منیج کنی ولی نمیتونی لید کنی و اون لید کردنه چیزیه که تو رو میبره محل بعد. که یه سری آدم داشته باشه که دوست داشته باشن با تو بیان جلو، نه اینکه توی وظایفشون و کارشون رو منیج کنی، تو رو لیدر ببینن. اما اون کاریزماتیکی که داشتی میگفتی توی که پادکست، تو رو اون شخصیت کاریزماتیکی از اینجا میاد که آدم احساس کنن که به تو تراست دارن و تو ناخواسته داری بهشون ریسپکت میدی. قبول نداری که تراست و اعتماد آره یه چیزیه که ارن باید بشه، یعنی بای دیفالت نداری از بین بره. یعنی اینجوری نیست که بای دیفالت من اعتماد همه رو دارم. آره ولی ببین وقتی تو مثلا برگردی به طرف بگی که آره بابا تو مثلا یه اوشگولی نشستی داری کد میزنی، مثلا تصمیم بزرگ من میگیرم. خب من اینطوری هستم ولی نه با این لحنی که گفتید. من آخه دارم یعنی یه جوری جالبه. آره بگو. ولی من همون حرفی که بهت زدم اینجوری که اینجا چی کار داری میکنی؟ اومدی کار خوب انجام بدی یا نه؟ یعنی اصلا ببین اگر تو عمل کار اون نشه قبول دارم، ولی دیدی مامانت بچه بودی میگفتی تو برای امتحان بخون، اگر قبول نشدی اشکال نداره، میدونی زحمت تو کشیدی. دقیقاً یه همچین مایندتی. من اینجا اون نمیبینم این انرژی و تایمر رو آدم‌ها بذارن یا بگن آقا من پاره شدم. میدونی ببین اپروچه میدونی چیه؟ اپروچه حالا حداقل توی همه جایی که من تیم منیج کردم، تو باید تصمیم بگیری که تو کدوم یکی از این سه تا دسته میخوای باشی. یا اون آدمه خب به نظر تو داره کارشو میکنه و خیلی خوبه که دمش گرم، باید ساپورتش کنی و هر روز بهش بگی آجی دمت گرم و keep doing what you're doing. یا اون آدمه کار نمیکنه، خب یعنی تو اینجوری این اصلاح پذیر نیست، خب بعد داری سرش هست میخوری. یا اون آدم اصلاح پذیر هست،
خب قضیه اینه که باید تفکیک کنی که این آدم تو کدوم ایناست و اون مدلی باش بازی کنی. اگر کسی اصلاح پذیر نیست تو هر روز پاشی بری سرش هرس بخوری، خب هم هرس می‌خوری همون به جای نمیاد. تجربه ثابت کرده که آدم هم اصلاح پذیر نیست. تو کتاب The Hard Things About Hard Things هم اومده. یعنی مثلا امروز تو کمپانیشون صحبت می‌کردم ما یه دونه پروگرام داریم، مثلا پروگرام پیپ. کسایی که مثلا ما یکم می‌خواستم بگم پیپ. ببین پیپ 90 و چند درصدش فیله. آفرین. قبول داری؟ اصلا من اصلا امروز تو بحث داشتم باشون گفتم میشه پیپو برداریم، اون پرفورمنس ریویو رو برداریم برای کسایی که مثلا مشکل دارن. آقا اصلا دیگه چون تو کتاب The Hard Things About Hard Things هم نوشته زده وقتی احساس کردی که باید بنزی بیرون و تصمیم گرفتی که نندازیش بیرون، معمولا خیلی احتمالش کمه که درست باشی. یعنی 99% بعد همون اول مینداختی بیرون و تایم سیو می‌کردی. آره. من آدم رو پیپ گذاشتم. آدم مثلا یک آرتیکلی که نوشتم بود که وقتی میریم رو پیپ، تو میدیوم گذاشتم 5-6 سال پیش نوشتم وقتی میری رو پیپ چیکار، پیپ چیه؟ پرفورمنس ایمپروومنت پلان. اینکه میگن که آقا طرف قبل از اینکه اخراج کنی بهش بگو آقا مشکلاتت ایناست و یه برنامه‌ای براش بچینی، پلنی براش بچین که آقا تو این کارا رو اگه بکنی مثلا اوضاع پرفورمنست بهتر میشه و ان شاء الله برمیگردی شبیه آدمای عادی قبل از اینکه اخراجت کنی. و این پروگرامر معمولا شرکت آلتیماتوم دیگه اسمشو گذاشتی پیپ. به قرار کانستراکتیو باشه. آره. خب قرار نیست مثلا قرار یه پلنی هم بده. خب ولی قضیه اینه که آقا طرف کسی که به اونجا رسیده معمولا ازش در نمیاد. یعنی طرف تو سرازیری هست دیگه. خب و این که بخوای یه پیپی بچینی که طرف از توش در بیاد خیلی سخته. و کلا اپروچ من اینه که آقا به قول خودت اگه کار نمی‌کنی بندازش کنار. میدونی، یعنی خودتو وقت تو سر این هرس تو سر این نذار و سعی کن مثلا اگه کسی میبینی اصلاح میشه اصلاحش کن، اگر نه وقتو بذار سر اونایی که دارن درست کار میکنن به اونا بیشتر. حالا تو محیط استارتاپ خب یه مقدار اگریسیو تر هست این قضیه چون انقدر تو روی ایندیویدوال سواری که شاید تو ارگانایزیشن تو یه مقداری رو گروه سواری ولی اینجا واقعا ما رو ایندیویدوال سواری. من فکر می‌کنم برای پادکست بعدی اگه پایه باشی اتفاقا بحث پروداکت منیجمنت و پیپل منیجمنت خیلی مهمه و من خیلی ازت میتونم یاد بگیرم. بخاطر اینکه بزرگترین چالش شخصی منه. من بزرگترین چالش شخصی خودم اینه که به قول تو با اون بقیه آدمای تو صف چیکار کنیم حالا، چون 90% اون آدمام اونا میدونی اینا که خیلی برنامه‌شون تکلیفشون معلومه اونایی که اینطورین. ولی اگه موافق باشی یا خدا موافق باشی پادکست بعد رو بذاریم قشنگ راجع به پروداکت منیجمنت و پیپل منیجمنت و پیپل من آدم‌ها صحبت کنیم. راجع به آدم‌ها صحبت کنیم و منیج کردن آدم‌ها و کانوینس کردن آدم‌ها، هم قدم کردن آدم‌ها و اینکه حالا اینم بذاریم ببینیم که ملت نظرشون چیه، به کجای حرفمون فوش میدن. تو هم توی فکر کنم یوتیوب و اینستا بقیه جا میذاریم، هم توی از الان یه حساب بزنم که بدم چون من میدونم اینترنت خیلی مشکل داره الان. ویورشیپ ها به اون حالت عادی قدیم نیست. شاید یه کاری که بتونم بکنم، چند نفر ازم خواستن اینه که آدیوشو تو تلگرام بذارم، یعنی شده مثلا برای ابرو و اینو گذاشتم. اون یه مقداری دیگه یه جوری دیگه پخش میشه و جدا میره، ولی الان قشنگ میتونی ببینی که از موقعی که اینترنت این تو یه هفته گذشته قطع شده اصلا آنلاین نیستن مردم، واقعا ملت آنلاین نیستن. اگر که از نظر میگن لایسنس و اینا برای تو اوکیه، من میتونم روی یکی از دومینام که هنوز فیلتر نشدم بذارم یه لوکالیتی شو که بچه‌ها اگه فکر کنی آدینست اونطوری میرن حتما. نه من خیلی ما هدفمون اینه که تا میتونیم آدم بیشتر گوش بکنن. دوست دارم. آره عالی. دمت هم گرم آقا، دمت هم گرم، چاکریم، خیلی خوش گذشت، خیلی حالا. آره دمت گرم. با دوباره حالا با هم یه برنامه میذاریم، با هم دوباره صحبت میکنیم. فقط قطع نکن الان که من اینو پاز میکنم. باش قربانت، خداحافظ.